سلام به همه. به نشست آنلاین ویبینار امروز در مورد پوشش اخبار مرتبط با واکسین کووید 19، وضعیت واکسیناسیون کووید 19، موضوعات مرتبط با واکسین کووید 19، آنچه خبرنگاران باید بدانند خوش آمدید. من ملوری تنوری هستم، معاون مدیر عمومی مرکز روزنامه نگاری نایت در امریکای شمالی و جنوبی که واحدی از کالج ارتباطات مودی دانشگاه تگزاس در آستین است. خوشحالم از اینکه وقت گذاشتید. این ویبینار توسط مرکز خبرنگاری نایت با همکاری سازمان آموزشی، علمی و فرهنگی ملل متحد یعنی یونسکو، سازمان جهانی صحت WHO با حمایت مالی اتحادیه اروپا به زبان انگلیسی و با ترجمه همزمان به زبانهای اسپانیایی، پرتغالی، فرانسوی، عربی برگزار می شود. نسخه ضبط شده ویبینار به زبانهای روسی، چینایی و هندی نیز در دسترس خواهد بود. ما این ویبینار را برگزار می‌کنیم زیرا باورمندیم خبرنگاران مستحق آموزش و دریافت منابع اند که به معلوماتشان در خصوص واکسین کووید 19 افزوده و به آنان در تقویت عملکردشان در عرصه پوشش وضعیت موضوعات مرتبط با واکسیناسیون کمک می‌کند. 1 سال از حضور مهمان ناخوانده گذشته است. طی این مدت خبرنگاران از سراسر جهان متوجه شدند که یکی از بزرگترین موضوعات زندگیشان را پوشش می‌دهند. آنان تلاش‌های بلاوقفه به خرج دادند تا مردم را در مورد بیماری همه‌گیر کرونا آگاهی دهند. با پخش و نشر اطلاعات نادرست مبارزه کرده و با شناخت بیماری برسند که تاکنون بیش از 100 میلیون نفر در سراسر جهان به آن مبتلا شده و بیشتر از 2 میلیون دیگر به اثر آن جان باختند. تلاش‌های گسترده برای ایمن‌سازی در برابر ویروس کرونا جریان دارد. خبرنگاران اما در حال حاضر با چالش‌ها و فرصت‌های برای پوشش جهت‌های مختلف واکسین هم در سطوح ملی و بین المللی روبروند. امروز بیش از هر زمان دیگری به خبرنگاری نیاز داریم که اذهان عامه را در رابطه با واکسین های ضد کرونا روشن ساخته و پس از آشکار ساختن واقعیت ها اطلاعات نادرست را از میان بردارد. امروز ما اینجا گرد هم آمده ایم تا اطلاعات و ایده‌ها را با شما شریک سازیم تا بتوانید در هفته ها و ماه های آینده در بخش پوشش خبری موضوعات مرتبط با واکسین کرونا از آن استفاده کنید. در نظر داریم ماه آینده یک دوره آموزشی گسترده را به گونه آنلاین آغاز کنیم که مشخصاً روی پوشش خبری واکسین کووید 19 متمرکز است. این دوره آموزشی توسط مرکز خبرنگاری نایت در امریکای شمالی و جنوبی و با همکاری یونسکو و سازمان جهانی صحت و حمایت مالی اتحادیه اروپا و برنامه توسعه سازمان ملل یا UNDP برگزار شده و به زبانهای انگلیسی، اسپانیایی، پرتغالی، فرانسوی در دسترس قرار خواهد داشت. به دنبال آن نسخه‌های اختیاری از این برنامه به زبانهای دیگر نیز قابل دستیابی خواهد بود. روند ثبت در ماه فبروری آغاز می شود. جزئیات بیشتر آن را هفته‌های بعد در وبسایت journalismcourse.org بیابید. برای معلومات بیشتر با ما همراه باشید. در صورت بروز مشکلات تکنیکی در زوم سری بزنید به بخش زنده ما در کانال یوتیوب و لینک های مربوطه را از چتروم ما دریابید. حالا از همکاران گران ارجم جناب روزنتال الیویس رئیس عمومی مرکز روزنامه نگاری نایت می خواهم صحبت هایشان را آغاز کنند. سپاس خانم ملوری. درودها از آستین تگزاس. مرکز خبرنگاری نایت و کالج ارتباطات مودی دانشگاه تگزاس آستین افتخار همکاری با یونسکو و سازمان جهانی صحت در یکی دیگر از پروژه‌هایی را دارد که برای کمک به هزاران خبرنگار در سراسر جهان از بحر تلاش‌های خستگی ناپذیرشان در مبارزه با کووید 19 راه اندازی شده است. با عنوان رئیس کرسی علوم ارتباطات یونسکو در پوهنتون تگزاس ایالات متحده و رئیس اسبق و یک تن از اعضای فعال اوربیکوم با شبکه جهانی کرسی‌های پوهنتونی علوم ارتباطات جای افتخار می‌دارم که با ادارات سازمان ملل در پروژه‌های چون وبینار امروزی کار می‌کنم. چنانچه ملوری اشاره کرد، سال قبل با آغاز همه‌گیری بیماری کووید 19 ما یک دوره آموزشی گسترده را به گونه آنلاین راه اندازی کردیم. سپس نسخه های اختیاری از این برنامه به زبانهای دیگر تهیه شده و اکنون قابل دستیابی اند. ملوری همچنان افزود که ما برنامه دیگر را روی دست داریم که با همکاری سازمان آموزشی، علمی و فرهنگی ملل متحد یعنی یونسکو روی اطلاعات نادرست در ارتباط با کووید 19 و نحوه مبارزه با آن با تکنیک های راستی آزمایی یا فکت چکینگ راه اندازی می شود. این برنامه به زبانهای اسپانیایی، پرتغالی و گوارانی زبان بومی مردم پاراگوای دایر می شود. یک از دوره‌های آنلاین آزاد گسترده یا موک تا دقایق بعد با مجریگری بانو مرین مکنا از خبرنگاران چیره دست آغاز خواهد شد. از همه برای اشتراکشان در این پروژه
سپاسمندم. حالا میخواهم رشته سخن را به دوست عزیزم گای برگر از یونسکو واگذار کنم. Mary announced we are about to launch another MOOC with Mary McKenna, led by this great journalist that you're gonna meet in a few minutes. So thank you very much for to everybody involved in this great project. And now I pass to my dear friend Guy Berger from UNESCO. سلام روزنتال، متشکرم ازت. بابت کارهایی که در این مرکز انجام داده اید اظهار امتنان میکنم. امیدوارم صدا مشکل نداشته باشد. اجازه دهید به نمایندگی از یونسکو صحبت و سپس چند نکته را خدمتتان بیان کنم. ویروس نوظهور کرونا چنانچه از تعریف آن برمی آید یک موضوع مهم و خبرساز است و چون یک موضوع جهانی است، یک اداره بین المللی چون یونسکو یا سازمان آموزشی، علمی و فرهنگی ملل متحد علاقه زیاد به آن پیدا کرده است. جهانیان باید از حوادث سال گذشته آموخته باشند که نقش ژورنالیسم مستقل و حرفه‌ای برای اطلاع رسانی و هشداردهی بسیار مهم و حیاتی است. ما مطمئناً این درس را آموخته ایم که ژورنالیسم نه تنها برای به صدا درآوردن زنگ هشدار و اطلاع رسانی، بلکه برای اتخاذ اقدامات فوری علیه گسترش بحران نیز ضروری است. امروز تقریباً همه بر اهمیت نقش خبرنگاران در عرصه نظارت بر اقدامات علیه بیماری همه‌گیر، بخش مناظرات در رابطه بر روی دست گرفتن مناسب ترین پالیسی ها، بررسی و پیگیری قراردادها و مصارف مرتبط با کووید 19، ارائه و توزیع آمار و حقایق، افشای جعل و تزویر و غیره پی برده‌اند. امروز خبرنگاران به عنوان پاسداران جامعه نیز فعالیت می‌کنند. آنان تلاش می‌ورزند با ریشه‌یابی اطلاعات نادرست و از طریق آگاهی دهی درباره مدل‌های کسب و کار اینترنتی یا اینترنت بیزنس مدلز که به منظور کسب درآمد اطلاعات نادرست، گمراه کننده و تهدیدآمیز را پخش و نشر می‌کنند. با آنچه که از آن به عنوان دیس انفودمی یا همه‌گیری اطلاعات گمراه کننده یاد می‌شود، نقطه پایان بگذارند. روایت واقعیت‌های زندگی مردم عام جزء از واقعیت‌های جهان است و نمی‌توان از آن صرف نظر کرد. یک بعد دیگر آن روایت‌های از خبرنگاران را در بر می‌گیرد که به دلیل فعالیت‌های حرفه‌ایشان در عرصه گزارش‌دهی در رابطه با کووید 19 زندانی شده و یا مورد حمله قرار گرفتند. به اندازه‌ای که خبرنگاران نقشی خوب در پوشش موضوعات مرتبط با کووید 19 تا یک سال گذشته داشتند، به همان اندازه در قسمت پوشش خبری واکسیناسیون نیز دارند. چنانچه می‌بینیم در آغاز یک تلاش بی سابقه جهانی، هم از لحاظ سرعت و اندازه برای مسئول سازی در برابر بیماری کووید 19 قرار داریم و در ارتباط با جریان و آمارگیری واکسین و بی‌عدالتی‌ها، توزیع ناعادلانه واکسین در سطح ملی و بین المللی، به اطلاع رسانی و آگاهی دوامدار نیازمندیم. ما همچنان به اطلاع رسانی در رابطه با قابل دسترس بودن دوزهای واکسین و هزینه‌های خرید و فروش آن نیاز داریم که شرکت‌های داروسازی آن را شریک نمی‌سازند، در حالی که بیشتر آنان از بودجه‌های دولتی و تحقیقاتی که توسط بخش عمومی تأمین مالی می‌شوند نفع می‌برند. ما نیاز داریم گزارش‌های از آمادگی‌ها، راهکارها و پالیسی دولت‌ها در قبال واکسین کووید 19 و اثرات آن بر کشورهایی که در آن واکسیناسیون دسته‌جمعی جریان دارد داشته باشیم. در نهایت ما به ژورنالیسم نیاز داریم که اطلاعات نادرست در رابطه با واکسین کووید 19 را ریشه‌یابی و پیگیری نماید. اطلاعات نادرست همان پدیده است که باعث عدم تطبیق پروسه‌های پیچیده قبل از تزریق واکسین می شود. بنابراین یونسکو از این برنامه‌ای که به همت پروفسور روزنتال آلوس و تیمش و با کمک مالی اتحادیه اروپا دایر می شود حمایت می کند. ما در بخش از کار خود در زمینه محو همه‌گیری اطلاعات نادرست درباره کووید 19 هشتگ را به نام حقایق کرونا نیز برآ انداخته ایم. اظهارات امروز همچنان بیانگر این است که چرا یونسکو با همکاری نزدیک با سازمان جهانی صحت در زمینه محو اطلاعات نادرست یا دیس انفودمی ژورنالیسم را تقویت یا حمایت می کند.
به همین دلیل از شما شرکت کنندگان این برنامه می خواهم از منابع علمی که در اختیارتان گذاشته می شود بیشترین بهره را ببرید تا به جامعه متخصصان بپیوندید. اطلاعات و نکات لازم را بین هم شریک ساخته و در این مقطع تاریخی و غم‌انگیز روزگار مصدر خدمت به مردم باشید. ما همچنان در یکی دیگر از دوره‌های آنلاین آزادی گسترده موک که در رابطه با واکسین ضد کرونا در ماه مارچ راه اندازی می شود با شما پروفسور روزنتال و تیمش و برنامه توسعه سازمان ملل UNDP در ارتباط خواهیم بود. در جمع‌بندی سخنانم در پایان خاطرنشان می کنم که همه اینها بخش از تلاش‌های بشر در زمینه توسعه پایدار برای حقوق بشر، آزادی و همبستگی بین المللی است. شما خبرنگاران مسئولان اصلی اطلاع رسانی در زمینه تأمین شفافیت هستید. هرچی تخصص بیشتری در این زمینه حاصل کنید به همان اندازه رسالت تاریخیتان را بهتر ادا می کنید. اداره آموزشی، علمی و فرهنگی ملل متحد یونسکو افتخار دارد که شما را در این عرصه یاری می رساند. گابریلا استرن، مسئول ارتباطات سازمان جهانی صحت هستم. وقت همه بخیر. خوشحالم که از طریق وبینار امروز که توسط مرکز روزنامه نگاری ناید دانشگاه تگزاس و یونسکو برگزار می شود با شما وصل هستم. 2020 سال شگفت‌انگیز غیرعادی برای جهانیان بود. من همین سال را از دید یک خبرنگار پیشین و مسئول ارتباطات سازمان جهانی صحت تجربه کردم. سازمان جهانی صحت WHO از بهر همکاری‌های شما و گزارش‌دهی اطلاعات مبتنی بر شواهد برای عموم مردم در جریان یک بیماری همه‌گیر و شوم سپاسگزار است. مسئولان سازمان جهانی صحت در سال 2020 از راه‌های مختلف چون بیش از 130 نشست‌های مطبوعاتی، رسانه‌های اجتماعی و کانال‌های ارتباطی موجود و سایر وسایل ارتباط جمعی با شما در ارتباط بودند. حالا در 2021 من از سازمان جهانی صحت و همکارانم می‌خواهم بهتر عمل کنند. چنانچه روند توزیع واکسین در کشورها جریان دارد، ما با گزارش‌دهی و اطلاع رسانی شما خبرنگاران از سراسر دنیا برای ایجاد پل ارتباط میان نیازهای عموم مردم و سازمان جهانی صحت و سکتور صحی متکی هستیم. سازمان جهانی صحت تعهد می سپارد که اطلاعات معتبر و موثق را به موقعی و به شیوه عملی و قابل فهم در اختیار شما قرار داده تا بتوانید آن را به مردم منتقل کنید. بیماری همه‌گیر کووید 19 هنوز راه دراز تا از بین رفتن کامل آن در پیش دارد و انتقال ویروس کرونا که عامل این بیماری است هنوز به همان شدت جریان دارد و چنانچه آگاهی دارید فشارهای زیاد بر شفاخانه‌ها و واحدهای مراقبت‌های ویژه، کارکنان صحی و همه کسانی که در خط نخست مبارزه با این ویروس قرار دارند وارد شده است و نیز واکسین‌ها ابزار مهم و تازه در نبرد با بیماری کووید 19 خواهند بود. تطبیق برنامه‌های واکسیناسیون چنانچه شما خود در جریان هستید و این برنامه‌ها را پوشش می‌دهید جریان دارد، اما باید اطمینان حاصل کنیم که واکسین‌ها برای همه کارکنان صحی، افراد مسن و آسیب پذیر در همه نقاط جهان توزیع و به دسترس قرار می‌گیرند. واکسین‌های مسئول و مؤثر سرنوشت ساز خواهند بود، اما این هیچگاه بدان معنا نیست که ما محافظان خود را کنار بگذاریم. با پوشیدن ماسک، رعایت فاصله اجتماعی، خودداری از ایجاد ازدحام، شستن دست‌ها و رعایت سایر پروتکل‌های صحی ادامه دهیم. میدانم این پیام‌ها برایتان خوشایند نیست و چیزی نیست که بخواهید بشنوید، اما اینها همه پیام‌های نجات بخشی‌اند که ناجی حیات بشر از شر این ویروس می‌شوند. ما باید به مبارزه خود ادامه دهیم. اگرچه برنامه‌های توزیع و تطبیق واکسین‌های ضد کرونا جریان دارد، اما همه ما ناگزیر هستیم به رعایت تدابیر صحی ادامه دهیم. بر اساس معلومات سازمان جهانی صحت که طی کنفرانس‌های مطبوعاتی با شما شریک ساخته است و یا گزارش‌هایی که شما خود تهیه کرده اید، اداره WHO با کشورها در زمینه عیارسازی سیستم‌های صحیشان همکاری می‌کند تا پس از دریافت واکسین‌ها بتوانند آن را توزیع و تطبیق کنند.
همکاری با کشورهای جهان در زمینه تهیه پلان ملی و بررسی واکسین‌های ضد کرونا از این قبیل همکاری ها است و آنچه ما در این زمینه در اداره خود انجام می‌دهیم آموزش نحوه استفاده و تطبیق واکسین به کارکنان صحی، راه اندازی فرایند تولید و عرضه واکسین‌ها به شمول واکسین‌هایی که در یخچال‌ها نگهداری می‌شوند، اطلاع رسانی درباره واکسین یعنی نحوه کارکردشان و ثبت گزارش‌هایی از عوارض جانبی ویروس همگیر را شامل می‌شود. ما باید اطمینان حاصل کنیم که اطلاعات ما مفید و مؤثر است و به مردم کمک می‌کند تا درباره صحت و مسئولیت خود تصمیم درست بگیرند. ما به همکاری شما خبرنگاران در زمینه انتقال اطلاعات مبتنی بر شواهد برای مبارزه در برابر ترس و شایعات نیاز داریم. ما در همکاری نزدیک با شما در بخش مبارزه علیه پخش و نشر اطلاعات نادرست و شریک سازی معلومات علمی و ابهامات کار میکنیم. همه میدانیم که توزیع منصفانه واکسین چالش عمده فراراه جهانیان است. چنانچه بیشتر گفتم، ما نمیتوانیم کووید 19 را یکی به یکی در کشورها شکست بدهیم. علم امراض همگیر اپیدمیولوژی نشان میدهد که هیچ کشوری از خطر یک بیماری همگیر در امان نخواهد بود تا زمانی که همه کشورها مسئول نشوند. این در مورد وضعیت اقتصادی نیز صدق می کند. تحقیقات نشان داده که جهان به احیای اقتصادی دست نخواهد یافت تا زمانی که نخست ثبات در آسیب ترین کشورها برقرار نشود. سپس ما می توانیم از آنجا به جوامع بزرگتر رفته و روند تزریق و تطبیق واکسین را بین توده های بزرگ جمعیتی آغاز کنیم. حقیقت این است تا زمانی که نیمه از نفوس جهان از واکسین ها، آزمایشات و روش های درمانی محروم باشند، ما نمی توانیم از شر این ویروس کشنده رهایی پیدا کرده و به احیای اقتصادی دست یابیم و نمی توانیم ادعا کنیم که وجیبه اخلاقی خود را به جا آورده ایم. از شما دعوت می کنم به کنفرانس های مطبوعاتی ما حضور یافته و یا از طریق کانال های خبری با ما به تماس شوید. اگر فوراً پاسخ دریافت نکردید به دلیل مصروفیت های ماست و اینکه ما یک تیم کوچک هستیم، اما شما ناامید نشوید و به تماس هایتان ادامه دهید. برخی روزها ما پیام های زیادی از رسانه ها دریافت می کنیم. در جنبندی صحبت‌هایم خاطر نشان می‌سازم که وبینار امروز و دوره آنلاین آزاد گسترده موک بخشی از تعهد ما برای خبرنگاران و ژورنالیسم در سراسر دنیاست. امیدوارم یک جا با هم بتوانیم اطلاعات علمی، راهکارها و همبستگی را به جهانیان منتقل ساخته و ناجی حیات بشر در سال 2021 و فراتر از آن باشیم. سپاسگزارم. شماهایی که تازه به ما پیوستید، به سمتان باید برسانم که وبینار امروز به گونه زنده از طریق یوتیوب به زبانهای انگلیسی، اسپانیوی، پرتغالی، فرانسوی و عربی پخش می شود. در صورت بروز مشکلات تکنیکی در زوم سری بزنید به کانال یوتیوب. لینک های مربوطه را از صفحه پیام یا چتروم زوم دریابید. می خواهم اولین پنل خود را با جمع از خبرنگاران مستعد آغاز کنم که در جریان یک سال گذشته موضوعات مرتبط به بیماری همگیر کووید 19 را به دقت پوشش دادند. تحصیل کننده بحث امروز مرین مکنا، خبرنگار نامور و چهره شناخته شده حوزه ساینس و صحت و یک تن از اعضای ارشد مرکز مطالعات سلامت انسانی در دانشگاه ایموری جورجیا می باشد. سلام خدمت همه اشتراک کنندگانی که از طریق زوم و یوتیوب با ما وصل هستند. وقت همه بخیر. از همه شما بابت اشتراک در یکی از برنامه‌های فوق‌العاده مهم در خصوص وضعیت واکسیناسیون، تطبیق واکسین،
ابراز امتنان می کنم. این برنامه دقیقاً زمانی برگزار می شود که دو شرکت تولید کننده واکسین نتایج فرمول هایی را اعلام کردند که برای جوامع نیازمند حائز اهمیت است. خب، میلوری میخواهی شرکت کننده های بحث امروز را معرفی کنم یا خودت این کار را میکنی؟ خب، در بحث امروز جمعی از خبرنگاران نخبه را با خود دارم که تجارب سال گذشتهشان را در زمینه پوشش‌دهی موارد مرتبط با بیماری همگیر کووید 19 با ما در میان خواهند گذاشت. در این بحث آندری برنارد از برزیل، کای کوپفر اشمیت از آلمان و ایویز یاما از فرانسه ما را همراهی می کنند. همه ایشان همین اکنون با ما وصل شدند و تا دقایق در پیوند به آنچه که در زمینه پوشش‌دهی موضوعات مرتبط با این بیماری و به ویژه در خصوص وضعیت واکسیناسیون در کشورهایشان از مناطقی که در آن زندگی می کنند و در جاهایی که روند واکسیناسیون را پوشش می دهند صحبت خواهیم کرد. صبح خیر آقایان. آندری، نخست از شما مشنویم. سلام برین، وقت همه بخیر. نخست از همه جای افتخار میدانم که با شما هستم و امیدوارم بحثی خوبی داشته باشیم. من آندری برنارد هستم، اهل برزیل با تجربه 10 ساله در حوزه خبرنگاری ساینس و صحت. قبلا در بخش مجله بودم، اما اکنون من حیث گزارشگر سرویس خبری BBC در برزیل ایفای وظیفه می نمایم. همچنان به عنوان رئیس شبکه خبرنگاران علمی برزیل فعالیت دارم. من از آغاز شیوع بیماری همگیر در جنوری سال 2020 و هنگامی که نخستین گزارش‌هایم را در رابطه با ویروس نوظهور کرونا نوشتم، همواره موضوعات مرتبط با کرونا را تحت تعقیب و پوشش قرار دادم. روی هر گونه پیشرفت در زمینه واکسین‌های ضد کرونا مقالات نوشته و نوارهای ویدیویی تهیه کردم. هدف اساسی من به عنوان یک خبرنگار این است که اطلاعات علمی، مقالات منتشر شده، تازه ترین اطلاعات و اخبار درباره واکسین‌ها و پرسش‌های توأم با ابهامات مردم را گردآوری و کنار هم بگذارم. سپاسگزارم از این که فرصت دادید. چی بهتر که از این قاره دور نرویم و رشته سخن را به فدریکو از آرژانتین واگذار می‌کنیم. فدریکو، شما بفرمایید. سلام مارین، تشکر. برایم جای افتخار است که با شما هستم. من یک خبرنگار آزاد در شهر بونس آیرس آرژانتین و عضو هیئت مدیره فدراسیون جهانی ژورنالیست‌های علمی هستم. برای روزنامه‌های ملی کشور چون لا ناسیون در سطح آمریکای لاتین، برای نشریه لوموند دیپلماتیک در اسپانیا، برای اخین سیاسین با آژانس خبری بنیاد علم و تکنولوژی اسپانیا و روزنامه الپایس می نویسم. فعالیت‌هایم را در زمینه پوشش بیماری همگیر از شناسایی نخستین موارد ویروس در جنوری سال گذشته آغاز کردم و در پیوند با وضعیت واکسین و پیشرفت‌های آن فعالیت‌هایم را از آغاز آزمایش‌های انسانی در مارچ شروع کردم. در گزارش‌های روزمره هم که در شبکه‌های اجتماعی به نشر می‌رسانم تلاش می‌کنم بیشتر وضاحت دهم. از متخصصان مصاحبه می‌گیرم، گزارش‌های فیچری تهیه می‌کنم که در آن سعی می‌شود دانش، تاریخچه، برنامه‌های واکسیناسیون، ژئوپلیتیک واکسین‌ها و جنبه‌های فرهنگی واکسین‌ها گنجانیده شود. این موضوع نه تنها یک موضوع علمی است، بلکه یک موضوع چند بعدی نیز است. ممنون. سری بزنیم به آن طرف اقیانوس اطلس. بعد از ظهر بخیر ایویز، خودت رو معرفی کن. سلام مرین، متشکرم. درودها از فرانسه. من یک خبرنگار آزاد هستم که برای رسانه‌های مختلف فرانسه موضوعات گوناگون حوزه‌های صحت و ساینس را پوشش می‌دهم و فعالیت‌هایم تنها در بخش پوشش دهی کووید 19 مختصر نمی‌شود. برای مدت زمان زیادی موضوعات مرتبط با کووید 19 را پوشش دادم و اکنون روی موضوعات مختلف مرتبط با واکسیناسیون گزارش می‌نویسم. یکی از گزارش‌های ما تحقیق درباره وضعیت ویروس کرونا در دوران پس از تولید و در دسترس قرار گرفتن واکسین است. من همچنان به عنوان رئیس انجمن خبرنگاران علمی فعالیت دارم که ما را وادار می‌کند گزارش‌های همکارانم را نیز بخوانم و چون خبرنگاران از بهر فعالیت‌هایشان در زمینه پوشش بیماری همگیر مورد حمله قرار می‌گیرند، من و همکارانم تلاش می‌کنیم تا این موارد را دنبال کنیم و درگیر این مسائل هستیم. پس یکی از وظایف من بررسی دقیق این موضوعات نیز است. Covers the pandemic. Sometimes it was rightly attacked, sometimes not. But we try to follow that with my colleagues, and we've been caught up in these discussions. So I try to follow that closely too.
و کای بعد از ظهر شما هم بخیر. سلام مرین. خب هرچند من در برلین زندگی میکنم، بیشتر برای ساینس مگزین یا مجله علمی ایالات متحده آمریکا فعالیت میکنم. پس آنچه را که من پوشش میدهم بیشتر رنگ جهانی دارد. فعالیت هایم را در بخش پوشش کووید 19 در جنوری سال گذشته آغاز کردم. موضوعات زیادی برای پوشش موجود است، اما برای من واکسین و نوع جدید ویروس کرونا از موضوعات مهم اند که بعداً رویش صحبت خواهیم کرد. آنچه خبرگزاری های آلمان پوشش میدهند همه درباره این است که چه تعداد افراد واکسین دریافت میکنند. چرا این روند سریع پیش نمی رود؟ چطور بدانیم تعداد زیاد از مردم واکسین های ضد کرونا را دریافت کردند؟ و من با افرادی از کشورهایی که واکسین ندارند یا دریافت نکردند و در آینده نیز احتمالاً واکسین نمی داشته باشند همچنان صحبت کردم. این موضوعی است که جدا از موارد دیگر باید دنبال شود و ما باید به عنوان خبرنگاران حوزه ساینس این موارد را شناسایی کنیم. تا اندازه تلاش می شود دیدگاه های مردم در داخل کشور گرفته شود، اما دیدگاه های همه باید گنجانیده شود، زیرا این یک بیماری همگیر و یک رویداد جهانی است. از همه تشکری میکنم از اینکه خود را معرفی کردن. فکر میکنم خودم را معرفی نکردم که کمی بی‌ادبانه بود. خب من مرین مکنا، خبرنگار نشریه واید در ایالات متحده هستم و برای تعداد از نشریه ها و مجلات دیگر نیز می نویسم. مثل بقیه من نیز بیماری همگیر را از آغاز گسترش آن دنبال کرده ام. اکنون هم درباره فرایند علمی و لوژیستیکی واکسین ها می نویسم. من همچنان به عنوان یک تن از اعضای ارشد مرکز مطالعات سلامت انسانی دانشگاه اموری در اتلانتای ایالت جورجیا فعالیت می کنم. میخواهم صحبت‌هایتان را از چشمدیدها و گزارش‌هایتان در خصوص واکسین‌ها آغاز کنید. کدام واکسین‌ها در کشورتان قابل دسترس است؟ کدام واکسین‌ها تایید و تصدیق شده اند و با کدام چالش‌ها در مناطق تحت پوشش و نیز در سطح جهان روبرو هستید؟ کای، خودت بیشتر از یک چشمانداز جهانی به این موضوع میپردازی. میخواهی شروع کنی؟ خوب است. بنابر دلایل مختلف این یک وضعیت بی سابقه در طول تاریخ بشر بوده است. در رابطه با تازه ترین اخبار مرتبط با واکسین باید بگویم که نتایج واکسین نوواکس شب گذشته و واکسین شرکت جانسون و جانسون امروز اعلان شد و همین دقایق پیش آژانس دارویی اروپا واکسین استرازنکا را برای تطبیق بالای همه افراد به شمول افراد بالای 65 سال تایید کرد. اینها همه تازه ترین موضوعات و اخبار از جهان در رابطه با واکسین است. اطلاعات زیادی است که نیاز است به مردم به شکل عام فهم رسانده شود. آنچه را که باید با مردم شریک سازیم این است که ما برای اولین بار در شرایطی قرار میگیریم که واکسین های مختلف با مکانیزم های مختلف، کارکرد متفاوت و شیوه های مختلف تطبیق آن تولید می شوند. این بدان معناست که حتی نمی شود این واکسین ها را مقایسه کرد، اما مصداق این است که شرایط متفاوت تر است. ما قبلا نیز گفتگوهای این چنینی در رابطه با واکسین سرخکان داشتیم. بحث های داشتیم روی این که چرا این واکسین دریافت شود. مردم هنگام تصمیم گیری درباره دریافت کردن و نکردن این واکسین با چه طرز مواجه بودند و غیره. حالا واکسین های مختلف همراه با پرسش های مختلف موجود است که همه بیانگر شرایط متفاوت است. این یک بحث متفاوت هم برای ما به عنوان خبرنگاران حوزه علوم سیانسی و هم برای مردم است و با دنبال کردن آن تبدیل می شود به یک تجربه آموزشی برای همه من. سایر همکاران در پنل از شما میشنویم. پیشرفت‌ها، چالش‌ها و جر و بحث‌ها در رابطه با واکسین در چی وضعیت است؟ آقای اوز، وضعیت در فرانسه از چی قرار است؟ فرانسه جمله کشورهای دیر باور است که به زودی در مورد واکسین و اثرات آن متقاعد نمی شود. به همین اساس روند تطبیق واکسین کرونا کند جریان دارد و همین بدبینی ها در رابطه با واکسین کرونا دولت فرانسه را وادار کرده است کند پیش برود. فرانسه تا اکنون 2.7 میلیون دوز واکسین کرونا را دریافت کرده است که نیمه از آن تا حال تطبیق شده است. این کمتر از کشورهای همسایه و اما بیشتر از سایر کشورها در سطح جهان است. اما باورها در خصوص تایید واکسین ها به سرعت تغییر کردند. چنانچه در هفته گذشته تغییر 15% در آمار دیده شد. بنابراین گفتم می توانیم که ما شاهد تغییرات عمده در باورها نسبت به واکسین می باشیم. اما نه لزوما در این راستا، زیرا در صورت ثبت موارد تازه و پخش اطلاعات نادرست باورها نیز خیلی سریع تغییر می یابند.
در حال حاضر در فرانسه مشکلات در روند توزیع و تطبیق واکسین ها به تناسب تاییدی و پذیرفتن آن زیاد است و این دور از انتظار ما بود. The figure went up by 15%. So this really leads me to point out that we're going to have big opinion shifts, and they will not necessarily be in this direction. Because if we have incidents, if we have disinformation, if we have a mix of problems, then opinion can move very fast. But for the moment, in France at least, the problem is much more the rollout than the acceptance of the vaccines, and this is not necessarily what we were expecting. فدریکو، وضعیت در کشور شما از چی قرار است؟ ما بیشتر روند واکسیناسیون سایر کشورها را تعقیب می‌کنیم، زیرا در امریکای لاتین چنانچه آندری نیز در جریان است واکسین کافی موجود نیست و اینجا کمتر مورد توجه شرکت‌های دواسازی قرار گرفته است. علیرغم اینکه کشورهای چون آرژانتین، پرو و چیلی از جمله ممالکی بودند که آزمایشات انسانی واکسین‌ها در آن صورت گرفت. چیلی و آرژانتین تنها کشورهای در امریکای لاتین هستند که روند تطبیق واکسن کرونا را آغاز کردند. در آرژانتین تا کنون واکسن های اسپوتنیک وی، فایزر و استرازنکا مورد تایید قرار گرفتند. تعداد کمی از دوزهای واکسن اسپوتنیک وی در دسترس قرار دارد و اما چیلی روز گذشته 2 میلیون دوز واکسن کرونا واک تولید شرکت سینوواک کشور چین دریافت کرد. خوب، روند واکسیناسیون در آرژانتین وضعیت بدی دارد و خیلی کند پیش میره. ما همچنان چشم برای واکسین هایی هستیم که تا هنوز دریافت نکردیم. این بود وضعیت واکسین در آرژانتین. And we are waiting for vaccines that they don't arrive yet. So that's the situation here. آندری، از برزیل برای ما بگو، وضعیت واکسیناسیون در آنجا چگونه است؟ Has given a lot of attention to the city of, am I saying this correctly? I apologize in advance. Manaus? About Manaus, thank you. About the recurrences there when it seemed like things were going quite well. What does the vaccination situation look like there? برزیل تا کنون واکسین های کرونا واک و واکسین تولید استرازنکا و دانشگاه آکسفورد را تایید کرده است. در حال حاضر روند کند واکسیناسیون تنها چالش است که برزیل با آن مواجه است. برزیل تقریباً 8 میلیون دوز واکسین دریافت کرده است. با وجود آن روند تطبیق خیلی کند است. تا دیروز نزدیک به 1 میلیون تن در برزیل واکسین شده است. سیستم صحت عامه برزیل ظرفیت بالایی در زمینه واکسیناسیون دارد. منابعی در وزارت صحت برزیل گفته‌اند که ظرفیت تطبیق واکسین برای 900,000 الی 1 میلیون تن در روز میرسد و ما در حال حاضر 70 تا 80,000 را واکسین میکنیم. بدین اساس روند واکسیناسیون کند است و نیاز است تا سرعت داده شود. The Brazilian public system to vaccinate is really wider and bigger. Some sources of the Ministry of Health say that we have the chance to vaccinate around 900,000 or a million person per day, and we are vaccinating around 70,000 or 80,000. So we have to speed up with the doses that we already guaranteed. نکات جالب را یادآوری کردید. اینها مواردند که در ایالات متحده نیز صدق می کند. در اینجا نیز روند واکسیناسیون به کندی پیش می رود. می خواهم بدانم چرا این روند کند است. آندری، باز هم از خودت میشنویم. For why vaccination is proceeding so slowly. Andre, we'll just go straight back to you. من مقاله درباره همین موضوع می نویسم. به نظر من مشکل عمده در بخش ارتباطات است. این چالش زمانی بروز می کند که تلاش می شود به مردم رسانده شود چی وقت برای دریافت دوز اول و دوم واکسن ضد کرونا به شفاخانه ها و مراکز تزریق واکسین مراجعه کنند. وقفه بین دوزهای اول و دوم واکسن کرونا واک 14 تا 28 و از واکسن تولید شرکت استرازنکای آکسفورد بین 1 تا 3 ماه است. پس مشکل در ارتباطات است و یک طرح اطلاع رسانی خوب درباره کاربرد و تطبیق واکسن می تواند راه حل خوبی باشد. After the first dose. So I think it's a communication challenge
and we shouldn't have here in Brazil at least a good plan of communication, a public communication about. فدریکو چی فکر میکنید سایر نقاط امریکای لاتین نیز با همین مشکل مواجه است؟ خب بله، اما همانطوری که قبلا اشاره کردم تفاوت ما با برزیل و سایر کشورهای امریکای جنوبی در نبود واکسین است. ما واکسینی نداریم و نه واکسینی در کشور ما عرضه شده. چشم به در دوختیم تا دوزهای از واکسین فایزر دریافت کنیم، اما هیچگاه دریافت نکردیم. روز گذشته تنها 2000 دوز واکسین سپوتنیک وی به پولیو رسید. ما به همین واکسین ها اتکا کردیم که تا هنوز نتایج مرحله سوم اونا به نشر نرسیده. این یک مشکل بزرگ است و تنها کسانی که واکسین دریافت میکنن کارکنان صحی هستند. ما همچنان چشم برای رسیدن واکسین های بیشتر میمانیم. اینها همه از مشکلات عمده امریکای لاتین است. اویس، از خودت میشنویم. وضعیت در فرانسه چگونه است؟ برایم جالب بود وقتی گفتید مردم فرانسه از دیرباوری ها و یا ناباوری هایشون کاستند که این سبب تسریع روند تطبیق واکسین شده است. در حال حاضر علاقمندی شدید نسبت به واکسین ها در بین مردم پیدا شده است. اما چالشی که سبب شده است ما از سایر کشورهای جهان در قسمت تطبیق واکسین عقب بمانیم برمیگردد به این که فرانسه به اندازه کافی واکسین دریافت نکرده است و تا حال واکسینی در این کشور تولید نشده است و ما متکی به واردات واکسین هستیم. مشکلات لوجستیکی تا حد رفع شده‌اند. روند توزیع و تطبیق واکسن کرونا در اوایل خیلی کند بود که انتقادهایی را علیه دولت فرانسه برانگیخته بود، اما در مقطعی از زمان تا 30,000 دوز در روز تزریق می شد که نشان دهنده سرعت قابل ملاحظه است و این ظرفیت احتمالاً بلند می رفت. میخواهم در مورد عرضه و میلیسازی واکسین از شما بپرسم. آیا در مورد میلیسازی واکسین در کشورهای عضو اتحادیه اروپا و کشورهایی که از این اتحادیه بیرون شده اند و همچنان در مورد روند تجارت خرید و فروش واکسین در بیرون از این کشورها نگرانی های وجود دارد؟ به طور مثال ما امروز صبح یک قرارداد بین شرکت استرازینکا و کمیسیون اتحادیه اروپا را به امضا رساندیم. حالا این وظیفه خبرنگاران است که چطور این قرارداد را محرم نگه دارند. از جزئیات این قرارداد آگاهند و شما می توانید از آنان در مورد این جزئیات بپرسید. در حال حاضر ما بالای آن کار میکنیم و تلاش ها جریان دارد که چگونه بعضی از بندهای این قرارداد را تفسیر و توضیح دهیم. پرسش جالب اینجاست که آیا اتحادیه اروپا می تواند واکسین های بیشتری به دست آورد یا خیر، و آیا شرکت استرازینکا واکسین های را مورد استفاده قرار خواهد داد که در کشورهای اروپایی و یا در انگلستان تولید شده اند. می خواهم بگویم که ما در اروپا چنین بحث ها را راه اندازی نکرده ایم. شما دیدید که کمیشنر کمیسیون اروپا در صحبت های خود گفت که استرازینکا باید واکسین هایش را به شکل عادلانه توزیع نماید. بسیاری از کشورها نسبت به جمعیت خیش به اندازه کافی دوزهای واکسین را دارند، اما بعضی از کشورها دوزهای بسیار کمی را در اختیار دارند. بعضی از کشورها فرصت بسیار کم دارند تا واکسین را خریداری نمایند. این یک موضوع بسیار مهم است و از همین رو امکان این وجود دارد که نگرانی های سیاسی میان کشورها به وجود آید. Part of the world, right? I mean, if we're talking about fair distribution, what does that really mean? I mean, you know, is the way that we've organized this even the best way to do this? You know, the fact that some countries have, you know, bought hundreds of millions of doses, many more than they have citizens, and might at the end, you know, donate a lot of it, and other countries don't have a chance to actually buy any doses. So I'm always like, you know, it's fascinating political theater in a way, and it's an interesting thing to look at. But at the same time, if you broaden it out, you kind of have to shake your head sometimes and go, you know, this feeling of moral righteousness that some of the actors, you know, seem to have in this drama is really one that's, you know, not warranted, I think. بپردازیم به پرسش‌های آنانی که در بخش زنده ما را می‌بینند. بیشتر این پرسش‌ها دقیقاً چیزی است که من می‌خواهم بپرسم. پرسش در رابطه با اطلاعات نادرست است. می‌خواهم بدانم در کشوری که زندگی می‌کنید چگونه اطلاعات نادرست بروز می‌کند. در این رابطه چی باید کرد؟ اویس، از خودت شروع می‌کنیم.
that I wanted to ask you all about already, so I think we should move to it right away, which is the question of misinformation and disinformation regarding the vaccinations. So I'd like to hear from all of you how this is arising for you and in your coverage areas, what you think we need to be doing, what the biggest concerns are from people who are your readers or viewers, and if you can distinguish between legitimate concerns and weaponized disinformation that we need to push back on. Eve, I don't think I've started with you yet, so let's start with you. تا کنون با اطلاعات نادرست در زمینه واکسین بر نخورده ایم. علی رغم آن که ناباوری‌ها و استدلال‌های غیر منطقی وجود داشته است. و هر حال آنچه درست است این است که مردم سوالات بجا و درست می‌پرسند. آنها می‌خواهند از عوارض جانبی واکسین‌ها آگاه شوند. می‌خواهند بدانند آنانی که واکسین دریافت کردند واقعاً در برابر واکسین مسئولیت حاصل می‌کنند. برای متقاعد ساختنشان باید به این سوالات پاسخ داده شود. منظور این است که باید واقعیت‌ها به مردم رسانده شود، اما مسئولیت ما لزوماً متقاعد ساختن آنها نیست. فکر می‌کنم بسیاری از اطلاعات نادرست در اوایل دوره همه‌گیری بروز کرد. پخش و نشر اطلاعات این چنینی به یک بارگی و به گونه غیر قابل پیش بینی اوج می‌گیرد. مطمئن هستم با چنین شرایط مواجه خواهیم شد و ما باید آن را مهار کنیم. 90% مسئولیت ما توضیحات در مورد پرسش‌هایی است که مردم می‌پرسند و می‌خواهند آگاه شوند. Pandemic and this disinformation very often surges suddenly and in an unpredictable manner. So I'm pretty sure that we're going to have these things sort of shooting in the scene with wild claims by strange people, and we will have to debunk that. But I think 90% of our job is just giving the right answers to the smart questions that people are asking us, and to the things that they want to know. And then of course we'll have to debunk whatever comes along. And I'm sure stuff will come along. فدریکو، اطلاعات نادرست از چی وضعیتی در امریکای جنوبی برخوردار است؟ به نظر من مشکل تنها در گردش اخبار جعلی و اطلاعات غلط و نادرست در رسانه‌های اجتماعی و با ویژه واتساپ نیست. ببینید در ارجنتاین رسانه‌های ضد دولتی کمپاین‌های را علیه همه انواع واکسین‌ها راه اندازی کردند که توجه بیشترشان در زمینه عوارض جانبی واکسین هاست. زیرا اونا می‌دانند که با ایجاد ترس مخاطبین بیشتری را جذب کنند و حتی برخی از رسانه‌های بزرگ و ناماشنا تئوری‌های توطئه و یا گزارش‌هایی را که در او تلاش شده رابطه میان مرض همگیر و علم فضاشناسی برقرار شود به دست نشر می‌سپارند. به نظر من از بزرگترین مشکلات اطلاع رسانی در رابطه با واکسین تلاش‌ها برای پخش اطلاعات نادرست با ویژه اطلاعاتی است که خبرنگاران سیاسی با استفاده از وضعیت به هدف اعمال برنامه‌های سیاسیشان علیه دولت و کشورهای کمک کننده واکسین ارائه می‌کنند. یک مشکل عمده دیگه ای است که بیشتر خبرنگاران حوزه ساینس در قسمت پوشش موضوعات واکسیناسیون در حاشیه قرار دارند و این به دلیل آن است که خبرنگاران تلاش میکنند اطلاعات مبنی بر شواهد ارائه بدهند، اما خبرنگاران سیاسی بدون تخصص در عرصه پوشش این مسائل چنین گزارش‌ها و دیدگاه‌ها را نشر میکنند. Mostly because we try to bring information based on evidence, and many of these journalists, these political journalists, they bring opinions without any kind of expertise in knowing how to cover these issues. نکاتی که به آن اشاره کرده در ایالات متحده نیز صدق می‌کند. من و همکارانم در حوزه ساینس همواره در این رابطه گفته‌ایم که چرا خبرنگاران سیاسی به جای خبرنگاران حوزه ساینس برای پوشش این مسائل به کنگره و کاخ سفید می‌روند. آندری، اوضاع در برزیل چگونه هست؟ با فدریکو کاملا موافق هستم، اما با اندک تفاوت که در اینجا برخی اطلاعات نادرست از داخل حکومت نشأت می کند. به گونه مثال، وقتی دولت می گوید واکسین ساخت چین برای استفاده مناسب نیست و یا از ویروس کرونا به عنوان ویروس چینایی یاد می کنند،
و یا منشأ ویروس را به چین نسبت می‌دهند، در هفته‌ها و ماه‌های اخیر شایعات پخش شده بود مبنی بر اینکه واکسن‌های تولید چین حاوی مایکروچیپ‌هایی است که به هدف جاسوسی تهیه شدند و یا شایعاتی که گویا پس از دریافت واکسن افراد به تمساح مبدل می‌شوند که عجیب است، اما در برزیل اتفاق افتاده است. به عنوان خبرنگارانی که در حوزه علوم ساینسی کار می‌کنیم، مسئولیت ما افشاسازی و محو این نوع اطلاعات و شایعات است. اما چنانچه گفته شد، ما به هر حال باید ابهامات مردم را رفع کنیم. یعنی همیشه هم این گونه نیست. مسئله شایعات نیست. گاه سوالات در زمینه عوارض جانبی واکسن ها ایجاد می شود و ما نیاز داریم با آنها وضاحت دهیم. گاهی باید فرآیندهای علمی آن را به مردم تشریح کنیم تا مردم خاطر جمع باشند. Or something that we have the opportunity to explain and to explain the scientific process, so people are more calm and rely more in what is being done with the vaccines. کای، شما که با جهان در ارتباط هستید و بیشتر دیدگاه جهانی دارید، در رابطه با این وضعیت به ویژه زمانی که واکسن ها مورد سوء استفاده سیاسی یا تجاری قرار می گیرد صحبت کنید. When it's weaponized for trade or political reasons, what does this look like from where you sit? خب چنانچه می‌بینیم در کنار بیماری همگیر ما با یک همگیر دوم یا دیس اپیدمی نیز مبارزه می‌کنیم. وقتی سر صحبت از واکسن می‌آید، اگرچه چنان شایع با اطلاعات غلط درباره خود واکسن موجود نیست، اما یکی از چالش‌ها در این زمینه برداشت نادرستی از واکسن مبنی بر این است که گویا واکسن حلال همه مشکلات است یا خیر. دشواری کار اینجاست که به مردم رسانده شود که واکسن تنها وسیله‌ای است که فعلا از گسترش نوع دوم ویروس کرونا می‌تواند جلوگیری کند. پس مشکل تنها تردید در مورد کارایی واکسن نیست، بلکه آنجاست که مردم بنابر دلایل نمیپذیرند که بر علاوه دریافت واکسن کارهای دیگر را نیز برای مسئولیتشان از بیماری کرونا انجام دهند. وقتی صحبت از محو اطلاعات نادرست می شود، خبرنگاران حوزه ساینس معمولا این کار را با استفاده از معلومات و اطلاعاتی که طی سالهای زیاد جمع‌آوری شدند انجام می دهند. به گونه مثال آنچه که در رابطه با سرخکان صورت گرفته است، پرسش‌های معقول زیادی در رابطه با واکسن ها وجود دارد و آنچه نیاز دارید انجام دهید ایجاد توازن میان اطلاع رسانی درست و عدم اطلاع رسانی در برخی موارد است که پاسخها هنوز دقیق نیست. You don't have the problem that you have vaccines that don't work, just kind of being suggested by random people. So that at least you don't have. But when it comes to debunking information, again, a lot of us science journalists are used to doing that from a perspective of being able to look at years of data. When you take the measles vaccine, we've all probably written about MMR, but you have, a whole story there, years and years of data that you can point to. There are a lot of legitimate scientific questions about these new vaccines, and you really have to strike a balance when communicating this between what Eve rightly said are, absolutely valid concerns about it, and being able to communicate the fact that answers are still uncertain to some of these questions, and not giving people kind of false certainty while still explaining why for the moment these vaccines might make a lot of sense. به نکات مهم اشاره کردید. قسمی که در جریان هستید، تا 1 سال گذشته صدها هزار مقالات علمی منتشر شد و ما با 1 سال دیگر تحقیق و پژوهش در این زمینه نیاز داریم. میخواهم از همکارانم در پنل بپرسم چگونه به مردم میفهمانید که ساینس یک فرایند تحول پذیر است و تغییر میکند. شما در این زمینه با چالش روبرو هستید؟ فدریکو، خودت بگو. Data of vaccines in human beings. So I'm curious how, Eve, Andre, and Federico, how are you communicating to your audiences this question of science is an evolving process and science changes? Is this a particular challenge for you? تشکر. چنانچه کای و آندری اشارات به اهمیت آگاهی‌دهی درباره تحولات علمی، تحقیقات رد شده و یا حتی درباره تقلب داشتن، فکر میکنم یکی از مشکلات عمده در زمینه پوشش پاندمی و تحولات ساینسی تلاش برای جلوگیری از اغراق و گزافه‌گویی‌ها در تبلیغات است.
هر صبح که برمیخیزیم یک اعلامیه مطبوعاتی از شرکت‌های دواسازی نشر میشه که به طور مثال کارایی فلان واکسین 92% است. پرسش‌هایی را برمیانگیزه. یافته هایی که ایره به اثبات برسانه کجاست؟ در کجا به نشر رسیده؟ چه بفهمیم رد نشده است و یا چاپ مقدماتی باشه؟ ما باید این پرسش ها رو مطرح کنیم. یکی دیگه از مشکلاتی که در امریکای لاتین و ارجنتاین وجود داره منابع است. ما باید به منابع درست دست پیدا کنیم تا اطلاعات درست و دقیق را با ما شریک کنه. به عنوان مثال نمیشه که از یک دکتری که در بخش تغذیه تخصص داره درباره ویروس کرونا بپرسیم. پس ما باید به دنبال منابع درست اطلاعی باشیم. Is the specialization of the scientists. For example, as we all know, it's not the same to interview, a food doctor to talk about the pandemic, right? You have to find the right source. So some journalists who are not really working in science issues, they only care that they're a scientist, right? So we have to choose the right sources to give the پرسش نهایی من در رابطه با این است که سایر خبرنگاران از تجارب شما چی درسی بگیرند، اما قبل از آن بیایید بپردازیم به این که چگونه میتوان به مردم در رابطه با این که علم چگونه کار میکند اطلاع رسانی کرد و کدام چالش ها در این زمینه وجود دارد. آندری، نظری در این رابطه دارید؟ در مورد جهان نظری ندارم، اما در رابطه با برازیل خاطر نشان باید کنم که ما در توضیحات درباره این که ساینس همه چیز را نمیداند و تحولات ممکن در این زمینه ایجاد شود و نتایج را تغییر دهد ضعیف هستیم. چالش دیگری که با آن دست و پنجه نرم می‌کنیم پیروی از اتفاق نظر هاست که باید روی آن توجه و تمرکز داشته باشیم. شما ببینید پژوهش‌ها از مؤثر بودن داروهای چون هیدروکسی کلروکین یاد می‌کنند و برخی هم از عدم کارایی آن که این تعادل را برهم می‌زند. پس عدم اتفاق نظر متخصصین یکی دیگر از این چالش هاست. Say it doesn't work. So it creates a false equivalence that when you see the consensus of the specialists doesn't exist. So I think it's another problem that we have to battle during the next weeks. اویس، میخواهم نظر خودت را در این رابطه داشته باشم، چرا فرانسه از نخستین کشورها بود که در آن استفاده از داروی هیدروکسی کلروکین از سوی یک دکتر فرانسوی تجویز شد. در رابطه با ادعاهای ضد و نقیض در کشفیات علمی در فرانسه برای ما بگو. این یک چالش بسیار جدی است، زیرا مشکلات اکثرا از بین جامعه پزشکی یا علمی نشأت می‌کند. ما کسانی داریم در جامعه که رتبه دکترا دارند، اما ادعای نادرست می‌کنند. کنار آمدن با این مشکل آسان نیست، اما آنچه مرا تحت تاثیر قرار داده است این است که باید بالای رسانه‌ها فشار وارد شود و در این زمینه پیشرفت‌های قابل ملاحظه صورت گرفته است. در حال حاضر برخی از اطلاعات نادرست از سوی برخی رسانه‌های مشخص پخش می‌شوند. مردم به این خاطر همانجا می‌روند تا معلومات بدیل را دریافت نمایند. اما تاکید می‌کنم که رسانه‌ها در کل پیشرفت عالی نموده و این بسیار خوب است و یک بعد بسیار مهم وضعیت خبرنگاران شمرده می‌شود. But I would say that on the whole, the media scene in general has made progress, and it's worth pointing this out because it's an important aspect of the general situation. برمیگردیم به سوالی که قبلا هم مطرح کردم. میخواهم از همه همکارانم در پنل در پیوند به تجاربشان بپرسم که تا 1 سال گذشته به دست آورده اند. چه تجارب در این مدت به دست آوردید و میخواهید آن را با سایر خبرنگاران شریک سازید؟ آندری، از خودت شروع میکنیم. Eve has already mentioned being careful about who we speak to in the medical profession, and Federico has been very clear that we need to be careful what sources we choose and make sure that they are trustworthy sources. But I'm going to go around and ask each of you what your top several lessons are for other journalists as we move forward. Andre, I'll start with you. آنچه را که میخواهم به اشتراک بگذارم این است که به نظر من تنها از متخصصین به عنوان منابع اطلاعاتی استفاده نکنیم،
بلکه پیشنهاد میکنم از دکتران و متخصصین حوزه‌های دیگر نیز من حیث منابع استفاده کنیم. چنانچه من سعی میکنم با نرس‌ها، اپیدمیولوژیست‌ها و همچنان ویروس شناسان صحبت کنم و اطلاعات گردآوری کنم. همه اینها میتوانند منابع خوب برای گزارش‌های ما باشند. همچنان به عنوان خبرنگاران وجیبه ماست که با اطلاعات نادرست و جعلی مبارزه کرده و آن را محو کنیم و بهترین شیوه این کار این است که به مردم درباره فرآیندهای علمی توضیحات بدهیم. I think this is a good lesson, and of course I think we have an obligation as journalists to debunk the misinformation, the fake news, and try. And I think that the best way of doing that is trying to explain and show how science works and how is the scientific process to reach some information, some knowledge. آلیست، متشکرم. فدریکو، چی درس‌های آموخته‌ای و می‌خواهی با سایر همکارانت شریک بسازی؟ نظر به علاقه تخصص ما در بخش تاریخ ساینس گرفتیم. برگشت به گذشته و دانستن او در واقع برای درک وضعیت کنونی بسیار مهم است. به گونه مثال اتفاقاتی که در گذشته در دوران همهگیری ویروس‌های چون پولیو و یا HIV رخ داد، همه به درک رخدادهای امروزی کمک میکنه. مورد دومی را که میخوایم بیان کنم این است که محدوده معلومات و پوشش‌دهی تنها منحصر به کشورتان نکنین. درباره آنچه که در جهان اتفاق میفته خود بروز بسازین و رخدادهای مرتبط با پاندمی را از یک دید جهانی پوشش بدین. در رابطه با منابع، چون بیماری همگیر یک موضوع چند بعدی است، سعی کنین از منابع حوزه‌های ساینسی و غیر ساینسی استفاده کنین. Other kind of sciences, because the problem always is to find a different point of view to try this subject. So I think you have to have an open mind because, as I said before, this is a multidimensional problem. اویس، خودت چی گفتنی داری برای سایر همکاران ژورنالیست ما داری؟ ما نباید تنها بعد تکنیکی قضیه را پوشش دهیم یا پوشش دهی خود را در بعد تکنیکی محدود بسازیم. به گونه مثال، چی تعداد افراد درمان می شود و امثال آن. اگرچه یک بخشی از کار ژورنالیستان بررسی حقایق است و نیز تلاش کنیم حق مالکیت معنوی را حفظ نماییم. اگر این حق حفظ می شد، امروز ما واکسین های بیشتری می داشتیم. حرف آخر من این است که اگر این بیماری جهان را تغییر می دهد، بیایید مسئولیت خود را ادا کرده و کمک کنیم تا یک تغییر مثبت باشد. And of course we have to do that, but we have to ask also questions about, intellectual property rights. For example, is it normal that these companies who have sort of won the race keep the rights on their vaccines? Are these companies the heroes of tomorrow? Everybody is going to congratulate them and be so grateful for what they have achieved, but how much of this was achieved with public research? And if these property rights were shared, maybe we could get many more vaccines out on the market very quickly. So there are things to think about there. And also, of course, who gets the vaccine in priority. That says a lot about our societies. And I'm not only talking about southern countries, I'm talking even within our societies. How about people in prisons? How about, first line workers? So I think everybody agrees the world is going to change with this pandemic. So it's also our job as journalists to ask the right questions and help it maybe change the right way. کای، خودت تجاربت رو شریک کن. من میخواهم چند مورد مهم را شریک بسازم. نخست این که مشکلی ندارد اگر بگوییم هنوز نمیدانیم. ما خبرنگاران ممکن با پرسش های زیادی مواجه شویم، اما به مخاطبین خود میتوانیم بگوییم هنوز نمیدانیم و موارد است که علم یعنی ساینس در صدد کشف آن است. این تنها راهی است که آنان پاسخشان را دریافت میکنند و در واقع میتواند سبب اعتماد سازی بیشتر شود. مورد دوم این است که پذیرای عقاید و افکار نو یا متفاوت باشیم، چون تحول ایجاد می شود و ما نیاز داریم آن را بپذیریم و راههایی را بسنجید که چگونه میتوان واکسین را به مردم رساند.
It is so easy to get invested in a narrative. It is so easy once you've written that hydroxychloroquine works or doesn't work to then kind of try to almost defend your own pieces that you've written before, to defend your own views. I think it's really important to keep an open mind. Sometimes we will have been wrong with what we assume early on. Stuff changes. We're all learning in this pandemic. So just take your reader or your viewer or whatever along on this journey. They are learning with you, ideally. And the last thing, specifically on the vaccines don't save lives. Immunizations save lives. So we need to remember when we talk about, the global rollout of these vaccines, that it is about getting these vaccines to people, and different vaccines have different challenges. So like Yves said, don't stick with the, whatever percentage a pharma company has shown in its trial works. It's about real world effectiveness. It's about what we can actually do to get these vaccines to people. And I think that has to be a huge part of our coverage this year. متشکرم از همه. مطمئن هستم همکاران ما از بحث امروز بهره خواهند برد. پنل دوم ما تا دقایق دیگر آغاز می شود. در این پنل در رابطه با ساینس و لوجستیک روند واکسیناسیون بحث خواهیم کرد. That's the end of our first panel, and we will be back in a couple of minutes to talk about the science and later on today, the logistics of COVID vaccination.
سلام مجدد. از حضور همتان ممنون. من ملوری تونری هستم از مرکز روزنامه نگاری نایت در آمریکای شمالی و جنوبی، دانشگاه تگزاس در آستین. به سمع مخاطبین باید برسانم که وبینار امروز به گونه زنده از طریق یوتیوب به زبانهای انگلیسی، اسپانیوی، پرتغالی، فرانسوی و عربی پخش می شود. در صورت بروز مشکلات تکنیکی در زوم سری بزنید به کانال یوتیوب و لینک های مربوطه را از صفحه پیام ها یا چت روم زوم دریابید. مهمترین تحولات علمی در زمینه واکسین و کمک به خبرنگاران به درک اهمیت این تحولات از موضوع مورد بحث ما در این پنل است. رشته کلام را به همکارم مرین مکنا مجری پنل واگذار می کنم تا اعضای پنل را به معرفی بگیرد. I'd now like to turn over the conversation to our moderator, Marin McKenna, who will introduce our panelists. Good morning. متشکرم ملوری. از همه کسانی که در وبینار امروز اشتراک کردند سپاسگزارم. خوشحالم که تا دقایق بعد اعضای پنل را معرفی میکنم. در بحث امروز تلاش میکنیم به عمق موضوعات و پرسش‌های علمی در رابطه با واکسین های ضد کووید 19 برویم و روی آن بحث کنیم. همکاران ما در پنل هر یک دکتر انجلا راسموسن، متخصص ویروس شناسی دانشگاه کلمبیا، دکتر پرویپرگ، ایمونولوژیست از شبکه آلرژی و آستما و دکتر اینا ماریا هنو رسترپو، پژوهشگر سازمان جهانی صحت و مسئول واحد آمادگی و پاسخ به شرایط اضطراری این سازمان است که از همه بابت اشتراک در بحث امروزی سپاسگزارم. نخست از همه اعضای پنل خواهشمندم خود را معرفی کرده و درباره کارکردهایشان برای ما معلومات بدهند. در ضمن از نقششان طی 1 سال گذشته در دوران همه‌گیری و اکنون در بخش واکسیناسیون صحبت کنند. دکتر راسموسن از شما آغاز می‌کنیم. COVID vaccines. Dr. Rasmussen, I'll start with you. متشکرم و خوشحالم که با شما و سایر همکاران در پنل هستم. من انجلا راسموسن هستم، متخصص بخش ویروس شناسی و پژوهشگر ویدو انترواک یا مرکز عفونت و مسئولیت دانشگاه ساسکاچوان. من نه تنها در بخش مطالعه و کنش عضوهای میزبان در برابر ویروس کرونا کار می کنم، بلکه در قسمت اطلاع رسانی به مردم نیز فعالیت دارم. به نظر من خیلی مهم است که به مردم در رابطه با تحولات ساینسی و اینکه هنوز برخی موارد نامعلوم است آگاهی دهی شود. من با خبرنگاران در قسمت اطلاع رسانی نیز همکاری می کنم. در زمینه تولید واکسین اما هیچ گونه فعالیت و سهمی نداشتم، اما باورمندم واکسین ها راه حل های دائمی برای بحران فعلی اند و تنها کاری که می توانم در این زمینه انجام دهم اطلاع رسانی به مردم برای درک هرچه بهتر واکسین است. مردم باید از اطلاعات و داده ها در رابطه با واکسین آگاهی پیدا کنند و اینکه بدانند که همه به واکسین دسترسی خواهند داشت، زیرا کرونا یک بحران همه‌گیر و جهانی است. پس تنها اطلاع رسانی در زمینه تحولات علمی واکسین ها مهم نیست، بلکه اطمینان باید حاصل شود که واکسین ها به همه قابل دسترس خواهند بود. دکتر پریک، از شما میشنویم درباره نقشتان در دوران همه‌گیری و تولید و توزیع واکسین ها برای ما بگویید. Not a national one. And so it's really important that people are not only on top of the science that underlies the vaccines, but also making sure that we can get them out there to everybody who needs them. دکتر پریک، از شما میشنویم درباره نقشتان در دوران همه‌گیری و تولید و توزیع واکسین ها برای ما بگویید. متشکرم. پوروی پریک هستم، ایمونولوژیست و متخصص آلرژی در بخش آزمایشات واکسین های فایزر و استرازنکا در بخش پزشکی لنگون دانشگاه نیویورک فعالیت دارم. لذا من یک دیدگاه خاص در رابطه با ساخت و آزمایشات انسانی واکسین ها دارم. جدا از آن در دوران همه‌گیری در زمینه اطلاع رسانی درست و انتقال اطلاعات درست هم در مطبوعات و رسانه‌های اجتماعی فعالیت داشتم. اکنون در زمینه محو شایعات و اطلاعات نادرست این کار را میکنم، چون ما نه تنها با همه‌گیری یک بیماری درگیر هستیم، بلکه با دیز انفودیمی یا همه‌گیری اطلاعات نادرست نیز دست و پنجه نرم میکنیم. اطلاعات نادرست، تشنج،
ترس و اضطراب را در میان مردم به وجود آورده است. لذا اطلاع رسانی درست در رابطه با تحولات علمی واکسین ها و به ویژه سیاسی سازی مسئله واکسین و توزیع آن خیلی مهم است. بر علاوه این من با مقامات محلی در زمینه تطبیق واکسین نیز همکاری میکنم. Behind it and the data behind it, especially given the amount of politicization that we're seeing with the vaccine rollout. So currently, besides the clinical trials and kind of the public outreach that I've been doing, I've also been working, locally with various governments to help them improve the rollout as well. بسیار تشکر. حالا از دکتر رسترپور میخواهم دیدگاه سازمان جهانی صحت را در زمینه واکسیناسیون و نگرانی های برخاسته از آن با ما در میان بگذارد. Please excuse me if I am pronouncing your name incorrectly, and we'd like to hear a bit about, from the WHO perspective, what this coming vaccination campaign looks like and what your concerns are about the vaccination program. من انا ماریا هنا رستارپو مسئول واحد ایمرجنسی سازمان جهانی صحت هستم. میخواهم 3 بود را مورد بحث قرار دهم. بود علمی واکسین هاست که در رابطه با آن خبرهای خوبی دارم و آن این که پیشرفت‌های قابل ملاحظه در این زمینه صورت گرفته است. از جمله واکسین های زیادی بررسی شده و قابل دسترسند. بخش دیگر بود کنترل است. چنانچه تطبیق واکسین مهم است، این بود نیز از اهمیت همسان با آن برخوردار است. آنچه در رابطه با اپیدمیولوژی ویروس و شیوه های انتقال آن آموختیم، همه به شناسایی راه های کنترل برای جلوگیری از انتقال ویروس از یک فرد به فرد دیگر کمک کرده است و بود سوم نقش مردم در مهار این ویروس است. ما با یک چالش بزرگ مواجه هستیم و این یک تجربه بی‌نظیر برای همه‌مان از جمله سطوح جامعه است. واکسین ها مسئول می سازند و دولت ها اقدامات لازم برای مبارزه با ویروس می گیرند، اما نقش جوامع و افراد در مهار این ویروس نباید فراموش شود. But there is so much that everybody can do. So yes, it's true, the vaccines will come and help to protect us. Yes, it's true, governments are taking measures to reduce the transmission of the virus. But the citizens, the people, can do so much more, and perhaps it's important that now we underline the role of individuals and communities in controlling this virus. از همه سپاسگزارم. میپردازیم به بحث در رابطه با مبنای علمی این واکسین ها. چرا این همه پلتفرم های مختلف واکسین وجود دارد؟ نخست از دکتر راسموسن و به دنبال آن از دکتر پریک میشنویم. در پیوند به آنچه که مخاطبین ما در زمینه مبنای علمی واکسین ها نیاز دارند بدانند صحبت کنند. Rasmussen and then to Dr. Parikh, since you were involved in the trials, and see if there's anything that you can say that our listeners who are mostly not scientists need particularly to know about the science of these vaccines. Dr. Rasmussen first, please. خب میخواهم از تفاوت‌ها میان این همه پلتفرم‌های مختلف ساخت واکسین کرونا و ضرورت این همه انواع نظراندازی مختصری داشته باشم. واکسین‌ها حاوی mRNA واحد پیام رسان، RNA و دستورالعمل ساخت یک نوع پروتئین خاص به نام اسپایک پروتئین یا پروتئین‌های میخ مانندند که به آن آنتیجن گفته می شود. پروتئینی که پس از دریافت واکسین بدن در برابر آن واکنش نشان می دهد. در همین حال واکسین های وایرال وکتور مانند واکسین ساخت شرکت جانسون جانسون و استرازنکا آکسفورد از یک نوع ویروس متفاوت به نام ادنو ویروس استفاده می کنند تا این پروتئین را به حجرات و سیستم ایمنی بدنتان برساند. واکسین دیگری به نام نوواواکس بر علاوه پروتئین ماده کمکی یا ادجوان را نیز به بدن می رساند. این ماده در افزایش پاسخ ایمنی نقش دارد. لذا همه این واکسین ها پروتئین مشابه را در سطح ویروس هدف قرار می دهند. حالا می پردازیم به این که چرا این همه انواع واکسین وجود دارد. ببینید، در بعضی جاها یک واکسین نسبت به نوع دیگر آن موثریت بیشتری دارد.
به طور مثال واکسین های مدرنا و فایزر و یا واکسین های پیامرسان RNA از نوع واکسین هایی هستند که در جلوگیری از بیماری کووید 19 فوق‌العاده موثرند. اما این نوع واکسین ها به زنجیره سرما یا سردخانه ها جهت نگهداری نیاز دارند. این بدان معناست که این واکسین ها باید در یخچال های فوق‌العاده سرد و برای مدت طولانی نگهداری شوند که امکانات آن حتی در ایالات متحده محدود است، چه برسه به کشورهای کم درآمد و یا ممالکی که در آن زیرساخت‌های صحی وجود ندارد. لحاظا این واکسین ها برای استفاده عالی‌اند، اما چالش‌های بزرگی را در قسمت توزیع و تطبیق به همراه دارد. واکسین های وایرال وکتور چون واکسین های تولید شرکت جانسون و جانسون برعکس به زنجیره سرما برای نگهداری نیاز ندارند و برخلاف واکسین های دیگر تنها یک دوز از آن گرفته می شود. این بدان معناست که توزیع و تطبیق این نوع واکسین ها در کشورهایی که به یخچال‌های سرد یا سردخانه ها دسترسی ندارند بسیار آسان است. واکسین های نوواکس که از خاندان واکسین های زیر واحد یا سب یونیت هستند، در همین حال از نوع واکسین هایی هستند که برخلاف واکسین های وایرال وکتور چندین دوز از آنها گرفته میشه و برای سایر عفونت های ویروسی مانند هپاتیت بی خیلی موثر است. خوب، همه این واکسین ها محاسن و معایب خود را دارند، اما خبر خوب این است که واکسین ها در قسمت جلوگیری بیماری های با علائم موثرند، بجز از واکسن جانسون و جانسون که هرچند در جلوگیری این نوع بیماری ها کمتر کارایی داره، اما در جلوگیری از بیماری های حاد مفید و برای کشورها و جوامع مختلف مناسب است. All of these things are going to be incredibly beneficial for public health and may be appropriate for different settings and different communities. And I think I'll stop there and let Dr. Parikh take over. But yeah, that's basically the vaccine landscape that we're working with now in terms of all the vaccines that have been authorized for use worldwide. میخواهم دیدگاه دکتر پریک را در این زمینه داشته باشم. شما در آزمایشات کلینیکی دو نوع واکسن متفاوت دخیل هستید. تجاربتان را با ما در میان بگذارید. Anything you can share about your thoughts about the comparative science of these formulas or how they behaved in the trials or just what your experience was? در ابتدا از دکتر راسموسن متشکرم برای توضیحات عالی که در این مورد داشتند. بهتر از این نمی شود. من در بخش ایمونولوژی و آلرژی تخصص دارم. پس اگر از این منظر به این سوال بپردازم که چرا این همه انواع واکسن وجود دارد، باید بگویم که بدن برخی افراد از نگاه ایمونولوژی برخی انواع واکسن ها را نمیپذیرد و یا در صورت بروز حساسیت یا آلرژی در برابر یکی از عناصر یا اجزای واکسن گزینه‌های جاگزین باید موجود باشد. آزمایشات کلینیکی واکسن‌های استرازنکا و فایزر موفقیت آمیز بود و عوارض جانبی حاد نداشتند. نگرانی‌هایی در رابطه با موثریت واکسن‌ها وجود دارد، اما اگر واکسن انفلوئنزا را در نظر بگیریم می‌بینیم که موثریت آن به 40 تا 50% می‌رسد، اما باز هم موثر است و در برابر بیماری محافظت می‌کند. یکی دیگر از دلایل چنانچه دکتر راسموسن نیز اشاره کرد مسئله دسترسی به واکسن هاست. در مناطق و ممالکی که به سردخانه ها دسترسی ندارند باید گزینه‌های دیگر مسئول سازی موجود باشد. هزینه همچنان یکی از دلایل برای ساخت واکسن های مختلف بوده میتواند. به گونه مثال واکسن استرازنکا در مقایسه با سایر واکسن های پیامرسان RNA به مراتب آسانتر و ارزانتر است. بر علاوه این موارد مسئله انواع جدید ویروس نیز مطرح است. چنانچه انواع دیگری از این ویروس شیوع پیدا می کنند، موجودیت گزینه‌های مختلف واکسن کمک می کند کدام یک برای کدام گونه بیماری مفید است. گاهی با کمبود واکسن نیز مواجه می شویم و اینجاست که به سایر گزینه‌ها نیاز احساس می شود. And so that's why it's very important, especially in certain areas of the world, as Dr. Rasmussen mentioned, who may not have access to these deep sub-zero freezers. The cost is also key. You know, AstraZeneca is much easier and cheaper to produce in mass compared with some of these mRNA vaccines. And, you know, as these new variants are emerging, it's also great to have different options. So that way we can test which vaccines may be efficacious versus different variants as they
they emerge. The mRNA platforms, the nice thing about them is they're relatively easy to update and tweak compared with some of the other ones. So it's great to have different technologies. We need to get to that herd immunity standpoint, where close to 75 to 80% of the population is vaccinated. And currently with only mRNA technology vaccines, we don't have enough doses. So we need these other options for various reasons, whether it be patient tolerability. As we learn more about these vaccines, there might be certain people with certain medical problems where certain vaccines are more efficacious. Again, similar to influenza, how we have different formulations. So for all of these reasons, I think it's exciting that we're seeing new technologies and we're seeing that they're working. Because, back in May when we started this journey, we didn't even know if any of these vaccines would be efficacious or would work. So I think it's an exciting time for the global scientific community in general. سپاسگزارم. دکتر رسترپور، میخواهم دیدگاه شما را پیرامون چگونگی دستیابی به واکسین های مختلف با نحو نگهداری متفاوت و دوز مورد نیاز داشته باشیم که این امر در تطبیق واکسین در سراسر جهان و ویژه در کشورهای کم درآمد چی نقشه دارد؟ سه مورد را قابل ذکر می دانم. نخست، ما و همکاران یعنی شرکای ما متحد به توزیع و تطبیق عادلانه واکسین ها در سراسر دنیا هستیم که تا هنوز آن را به جا نیاورده ایم و نیاز است در این زمینه تلاش کنیم. دوم، ما با کشورها کار می کنیم تا اطمینان حاصل شود که برای استفاده از واکسین ها آماده اند. در این زمینه یک چالش بزرگ فراراه ما قرار دارد، با آن هم نبود زیرساخت‌های صحی در کشورهای فقیرنشین و کم درآمد است. اما ما با شرکای خود روی اقدامات لازم در آماده سازی این کشورها کار میکنیم. و سومین مورد این است که ما نباید به این فکر باشیم که واکسین ها حلال همه مشکلاتند. مردم باید بدانند که حتی پس از دریافت واکسین، پروتکل های صحی چون رعایت فاصله اجتماعی و پوشیدن ماسک ضروری است. Should be vaccinated. So collectively as humankind, we have a lot on our hand that we can build on. The second part of it is that WHO is working with the countries to ensure that they are prepared for the deployment of vaccines. I must say, coming from the Southern Hemisphere, that the countries in the Southern Hemisphere, luckily in this occasion, have more long-term experience in conducting mass campaigns. So some of the things that are being established for the first time in some of the industrialized countries occur every year as a miracle to vaccinate everybody under 5 years of age for polio, or we have vaccinated everybody under 15 years of age for measles elimination, or everybody under 39 years of age for rubella and measles control efforts. So I am not saying this will not be a challenge. It will be a challenge, a considerable challenge, but luckily the countries in the Southern Hemisphere that lack some of the infrastructure have some of the experience in conducting and reaching out in these mass campaigns. And we are working with clear established criteria with our partners and looking at the preparedness of these countries and helping them to prepare for that. And the third point that I want to mention is that while we talk about the beauty of vaccines, since this is a conversation for members of the press and journalists, it is very important that we do not overemphasize the role that vaccines will play in controlling this disease, because it is quite trendy and very sexy to speak about vaccines and to throw around numbers of vaccine efficacy. But for the common person who is listening, this person may get the wrong message that he or she cannot do anything until the vaccine reaches their arms, but they can do a lot today. We can talk to them about social distancing, about wearing masks, about protecting themselves and their families. And we should not deviate that message. It's very important, particularly when we haven't fulfilled our obligation globally of having fair and equitable access to vaccines.
از شما سپاسگزارم. به یکی دیگر از پرسش‌های می‌پردازیم که مخاطبین از ما پرسیده اند و آن این که چگونه جهش و یا نوع جدید ویروس کرونا برنامه‌های واکسیناسیون را به چالش می‌کشد یا تحت تاثیر قرار می‌دهد. از دکتر راسموسن می‌شنویم مردم به چی چیزی نیاز دارند در پیوند با نوع جدید ویروس جدید کرونا بدانند. I want to turn to the question of which we're getting a number of questions from the watching audience about how the emerging variants of the coronavirus may challenge the vaccination campaign. I think Dr. Rasmussen, I'll go back to you to start with to see if there's anything you can say, again, maybe another little short course about what people need to know about these emerging variants. آنچه مردم باید بدانند این است که از زمان شیوع ویروس کرونا جهش‌های زیادی در آن رخ داده است و این با توجه به ماهیت ویروس ها صورت می‌گیرد. هرگاهی که ویروس در سلول میزبان تکثیر می شود، فرصت بروز جهش یا میوتیشن به میان می آید. پس گونه جدید ویروس یا وارنت نوعی از ویروس است که یک یا بیشتر از یک جهش ژنتیکی پیدا کرده است. نگرانی هایی را که 3 نوع جدید ویروس کرونا، گونه بریتانیایی ویروس به نام B117، گونه آفریقای جنوبی به عنوان B1351 و نوع برزیلیان به نام P1 به وجود آورده است. این است که ظاهراً این گونه ها به تناسب انواع دیگران سرایت پذیری بالاتری دارند. آنچه که بیشتر قابل نگرانی است که گونه های چون B1351 و P1 دارای شماری از جهش‌های ژنتیکی در دامنه اتصال گیرنده یا RBD که بخشی از پروتئین میخمانند یا اسپایک پروتئین است می باشد که با یک گیرنده سلول میزبان به نام ACE2 ارتباط برقرار می کند و به آن اجازه ورود به حجره را می دهد. اما این مهم است بدانیم زیرا این امر نه تنها به پروتئین میخمانند یا اسپایک پروتئین کمک می کند که حجرات را عفونی بسازد، بلکه مکانی را برای آنتیبادی های تولید شده توسط واکسین ها برای خنثی کردن آن نیز ایجاد می کند. نگرانی های در رابطه با مؤثریت واکسین ها در برابر گونه های جدید ویروس کرونا موجود است. اما شرکت های ساخت واکسین کرونا با توجه به کارایی و عدم کارایی واکسین ها در برابر این گونه ها اقدامات و برنامه هایی را روی دست دارند. در این میان شرکت های مدرنا، فایزر و نوواکس اعلام کردند که در تلاشند با اصلاح و نسخه بروز شده واکسین هایشان را برای سازگاری با گونه های جدید این ویروس و ایجاد دوزهای تقویت کننده برای افرادی که قبلا واکسین اصلی را دریافت کرده اند میزبان مسئولیت در برابر انواع جدید ویروس کرونا را افزایش دهند. اما این یک روند نظارتی طولانی است و ما هنوز در آغاز راه قرار داریم. طی این روند دوزهای تقویت کننده باید آزمایش شوند و اطمینان حاصل شود که مؤثر خواهند بود. سپس تولید آن آغاز شود. خبر خوب اینجاست که هرچند کارایی واکسین ها در برابر گونه آفریقایی ویروس کرونا کاهش یافته، اما کاملا از بین نرفته است. این بدان معناست که واکسین ها هنوز مؤثرند و میزان مسئولیت و ایمنیزایی را برای افرادی که این واکسین ها را دریافت می کنند به گونه قابل توجه بلند می برد. اما واکسین حلال همه مشکلات نیست. ما باید مردم را تشویق و ترغیب نماییم تا اقدامات درمانی غیر دارویی را در دست بگیرند که موجب کاهش قابل ملاحظه انتقال ویروس نیز می شوند. یک ویروس نمی تواند گونه های جدید را بروز دهد زمانی که نتواند تکثیر شود و تنها راه جلوگیری از تکثیر ویروس قطع چرخه انتقال ویروس است. بنابراین مردم باید تشویق شوند که بر علاوه دریافت واکسین اقدامات و راهکارهای دیگری را نیز برای مسئولیت خود اتخاذ کنند. But the good news is, even though there does seem to be some reduced efficacy with the B1351 variant, it's not completely abrogated. So the vaccines still work. They just don't necessarily work as well, but they do provide still a significant protective benefit to people who are getting them. So people should still, when they can, get the vaccine. And I can't agree with Dr. Hanau Restrepo's perspective enough that right now we are not able to get the vaccines out to everybody. To prevent these variants from becoming
more capable of evading immunity initiated by the vaccine, we do need to be encouraging everybody to really double down on the non-pharmaceutical interventions that can also drastically reduce transmission, because a virus can't develop new, better variants if it can't replicate. And the only way to keep it from replicating is to cut transmission. So we really should be encouraging people not only to get vaccinated once the vaccines are accessible to them, which is obviously a high priority, but we need to be encouraging people to take steps to keep themselves safe and reduce their own exposure risk now. دکتر پریک، چنانچه شما در آزمایشات کلینیکی واکسین ها دخیل هستید، میخواهم بدانم اینکه تنها 2 دوز واکسین کافی نیست و دوزهای تقویت کننده نیز باید گرفته شود. این چقدر به نظر شما هم از لحاظ علمی و اجتماعی معقول به نظر می آید؟ واکنش مردم چی خواهد بود؟ A reasonable thing to do, not just scientifically, but socially, I guess. And how do you think the community that you're working in would react? کاملا معقول است. اگر از نقطه نظر اجتماعی صحبت کنیم، ما شاهد هستیم که مردم مشتاقانه در جستجوی چنین چیزی هستند. مردم میپذیرند و حاضر هستند آن را دریافت کنند و اگر از منظر علمی و ایمونولوژیکی ببینیم، ما نیاز داریم آنچه را که به نام تقویت کننده یاد می شود آزمایش کنیم. I think what it will look like is with even our current clinical trials that are going now, it will be amended so that there will be another arm in which we can start supplementing that third dose to people who've already been vaccinated. Or there may be a whole new study design created with that 3-dose regimen or 2-dose regimen in the instance for Johnson & Johnson. But I think that the current community is looking for that. You know, interestingly enough, with as much vaccine hesitancy as we have, we've also been seeing people, you know, desperate to get it, especially with some of the areas in the US where the rollout has left much to be desired. We're still getting a lot of requests to enroll in these trials for just a shot, no pun intended, at getting the real vaccine dosage. All of our participants who are in the trials have now been offered the real vaccine had they been given the placebo earlier, and many have been calling, you know, anxiously to get it. So I think, you know, from a social standpoint, you know, people are accepting and willing, and I think from a immunologic scientific standpoint, you know, we do need to test these things because as these variants emerge, we need to make sure we're well equipped to take care of them. Especially in the US, unfortunately, many of our hospital systems are already at like breaking points, similar to what, you know, New York saw early on in the pandemic. Now we're seeing the same thing in Los Angeles and Arizona and in Texas. So again, those death rates are going to keep going right back up unless we have ways and tools to get around it. And that includes the vaccine, that includes all the mitigation measures as well. I know we've been now recommending even double masking. Dr. Anthony Fauci has been recommending that as well because of the easy spreadability of the new variants and the contagious nature of them. از صحبت‌هایتان بهره بردیم. ممنونتان. از دکتر رسترپور می‌خواهم در پیوند به ضرورت ادامه اقدامات برای جلوگیری از ابتلا به ویروس صحبت کنند. ظاهراً کشورهای در حال توسعه در کنار اینکه چشم برای رسیدن واکسین ها باشند، باید برای مدت طولانی‌تری با این شرایط زندگی کنند. Being conservative out in public, it seems to me we are asking a lot of the developing countries to live with those conditions longer while they wait for vaccine. Do you have any thoughts about that? میخواهم باز هم به چند مورد اشاره کنم. نخست مسئله شناخت و نحوه تکامل بیماری همگیر است. ما همه روزه چیزهای نو می آموزیم و کشف می کنیم. آنچه که در دسامبر سال گذشته و یا 1 هفته قبل نمی دانستیم اکنون می دانیم. چیزی که مهم است این است که خبرنگاران و مسئولان اطلاع رسانی نباید از آن بیماری و گونه‌های جدید آن همه بسازند، بلکه با رویکرد اطلاع رسانی مسئولانه در قبال این موضوع عمل کنند. همه باید با مردم صادق باشیم. برایشان بگوییم که چنین چیزی هست، اما سیستم و مکانیزم برای مهار آن نیز وجود دارد. مسئله دوم در رابطه با اقدامات مهار یا میجر کنترل است. راه‌های زیادی برای تطبیق این اقدامات وجود دارد.
مهم این است که بجای برپایی هنگامه اطلاع رسانی درست صورت بگیرد و این نباید تنها به چالش ها منحصر گردد. ما باید از اقدامات و ابزار مهار ویروس نیز با مردم صحبت کنیم و بالاخره ما باید مسئولیت اخلاقی خود را ادا کنیم و آن این که اطمینان بدهیم هر فرد جامعه به واکسین دسترسی خواهد داشت. Better identification. We are working in a coordinated fashion to evaluate the implications for other control measures, including the vaccine. So I want to emphasize on that because it's very interesting to go through the rabbit hole of the number of the headline and lose the perspective. We need to be honest with people, but we need to explain to the people that we have it, that there is a system working to address that new challenge every time, rather than to put it like, oh, now this is the end of the story. That's the first thing. The second is the question about the control measures. We recognize, and you have heard our Director General many times talk about the reality of people who earn their food they eat every day. And if they don't work, if they don't go out, probably they will not eat. That's a reality in many countries. In the country where I come from, for example, it's a harsh reality. So yes, we are asking a lot from people, but this is also why we need to communicate. And we were discussing with some colleagues, there are social networks. For example, in a part of my country, there is no social security like in the United States. People who go out of job have no social security. So what they do is they put a red flag if they lack food, and a green one if they want to contribute food, and volunteers go around moving the food between places. There are tremendous examples of positive community support for the implementation of the control measures by the state and by the communities itself that we should talk about, rather than the latest brouhaha on the new number if it's 25 or 27. And I don't want you to feel that we don't want to discuss the challenges. They should be discussed, but also the other means. In some of the Asian countries, they are able to control the disease better because at the community level, when there is a case, the community provides support to the family of this case so the person can isolate and they don't go starving because they help to identify the contacts and facilitate that the contacts are in isolation. So it is not a political factor, but everybody helping to ensure the virus stops there. And we have a big opportunity through the press and the social media to also highlight these stories as positive stories, as ways to have interruption of the transmission by means. And yes, this is all true, but we need to continue to work and be vocal about when are we going to have and fulfill our moral obligation, as Dr. Tedros says, of ensuring every person at risk in this planet have access to the vaccines. So I, as a person from the South, find very difficult when scientists try to discuss 200 hours what happens in the United States and only that. It is very important because every person in the planet has value, that we should use the same number of hours or more to discuss how to protect people in other parts of the world. Everybody has a life that has an equal value, and we should reflect that in our actions, in the press, in the social media, and in our public health recommendations. سوال بعدی که بینندگان پنل همچنان پرسیده اند در پیوند به ساخت، عرضه و دسترسی به واکسین در سراسر جهان است. دکتر رسترپور نظر دارید؟ Whether vaccine supply can be scaled up to a truly global need, and the questions have to do with the questions have to do with both whether vaccine production can be nationalized, what it will take to increase production of vaccine, and also what the significance is of vaccine formulas that are being produced outside North America and Western Europe, for instance, the Russian vaccine and the Chinese vaccine. These are very broad questions. I don't really know to whom I should address this. Dr. Restrepo, would you like to begin? Yes, I will.
3 راه برای حصول اطمینان وجود دارد که همه افراد به واکسین دسترسی خواهند داشت. اطمینان حاصل شود که دوزهای کافی از واکسین ها وجود دارد و همه انواع واکسین ها را بدون در نظر داشت اینکه ساخت کجا یا کدام کشور است شامل می شود. ثانیاً، لازم است به بررسی انواع دیگر کاندید واکسین ها ادامه دهیم و آزمایش کنیم. ممکن این واکسین ها پس از آزمایش با فقط یک دوز کارایی داشته باشند و یا برخلاف سایر واکسین ها به زنجیره سرما یا سردخانه جهت نگهداری نیاز نداشته باشند و یا ویژگی های داشته باشند که اهمیت زیادی برای صحت عامه و یا هم مناسب افراد در سنین متفاوت باشند. سطوح و تمام جاها برای شناسی افراد است که در معرض خطر قرار دارند تا بتوانیم زنجیره انتقال ویروس را در آنجا قطع کنیم. در ادامه می خواهم اضافه کنم که مردم نباید تنها به واکسین اتکا کنند، بلکه به سایر اقدامات برای مهار این ویروس نیز ادامه دهند. Has more vaccines and have more vaccine available. And the third part is that we need to use the epidemiological information at the local level, at every place, to identify the people at risk so that we can stop using the vaccine and the other control measures, stop every chain of transmission. So we have 3 broad strategies that are very critical and equally important. And I just want to plead the person who thinks that everything will end when the vaccine reaches him or her is misleading. Everything will end when we put in a concert of measures, control measures that will stop the transmission. So if I can contribute to stop the transmission in my neighborhood, in the tower building where I live, in the village where I live, I am already contributing as much as the vaccine developer. And this is what people should be convinced of, that it's a very difficult circumstance. And as I say, I cannot speak as a person from the South. I speak with my family and I hear of the hardships of millions of people in my country and elsewhere. And this is what motivates us and many others to continue to work. But we need to transmit this information. If we focus only on talking about this vaccine has 95 and this 85, and I have a long debate about that, obnoxious, because it has to be debated, but there has to be a point where you move into what it means for the control of the disease. How can we ensure that when I have symptoms, I can go and test myself so that I can self-isolate if I am sick? How can I give the encouragement to all the people who were my contacts to self-isolate so the virus doesn't spread in my family or my community? And what kind of social network support I can get from the state or from my community to be able to implement these measures. It's really very important, very hard, but it's critical. If we don't do that, it's going to be very difficult to get out. We need to do it and we can do it. I am, as an epidemiologist and as a person that has worked 40 years in public health, convinced we can beat the virus, but we need to work together. That's for sure. میخواهم روی موضوع بحث کنیم که برای بینندگان و آنانی که مسئولان آگاهی دهی مردمند حائز اهمیت فوق‌العاده است. پرسش در رابطه با اطلاعات نادرست و غلط در مورد واکسین هاست. میخواهم از نظر ساینسدان ها به این سوال پاسخ دهید که چقدر درگیر موضوع اطلاعات نادرست در زمینه واکسین بودید و شما چه اقداماتی را برای مبارزه با آن روی دست گرفتید. دکتر راسموسن، نخست از شما میشنویم. To combat that. And Dr. Rasmussen, I know you made a big point of this in the past year, so I'm going to start with you. فکر میکنم در 1 ساعت گذشته درباره این موضوع صحبت کردم. ما سخنهایی شنیدیم که همه بر ضد واکسین بودند که مانع مردم از گرفتن واکسین میشن. در تازه ترین مورد وقتی نتایج موثریت واکسین نوواکس اعلام شد، بگو مگوهای بین مردم پیدا شد که گویا این واکسین موثریت کمتری به تناسب واکسین مدرنا و فایزر داره. همین طور با موجی از اطلاعات نادرست و غلط درگیر هستیم. از شروع تا اکنون با اطلاعات گمراه کننده در پیوند با واکسین برخوردیم که همه صحبت‌های ضد واکسین بوده و بی‌باوری و تردید را در میان مردم به وجود آورده.
یکی از شایعات این بود که واکسین های حاوی mRNA باعث تغییر DNA افراد می شود که این غیر ممکن است. آنچه شایعات و خبرهای نادرست در حق جامعه می کند این است که وقتی شایعات در بین مردم پخش می شود و سبب بی‌باوری آنها نسبت به واکسین می شود، مردم دیگر با آسانی به جامعه علمی اعتماد نمی کنند و ساینسدانان نمی توانند که اونا را متقاعد کنند که آنچه شنیدن درست نیست و مبنای علمی ندارد. اما راه مبارزه با آن ای است که ما نه تنها در محو این اطلاعات باید تلاش به خرج دهیم، بلکه به نگرانی های مردم نیز گوش داده و به آن پاسخ دهیم و این بهترین راه مبارزه با دیس‌انفودمی یا اطلاعات نادرست است. It's impossible for an mRNA vaccine to do that, but that has gained traction. And because often the people who are deliberately spreading misinformation, in other words, disinformation, are doing that in circles where they are more likely to be believed, where they have credibility, they are able to get these ideas circulating in people's minds, and they really spread themselves almost like a virus, so that you have people who are not part of these really die-hard opposed to vaccination communities repeating these talking points because they heard them through the grapevine from a source that eventually they thought was credible. And when people are talking about it with their communities, with their friends and neighbors, they're not necessarily hearing about it from scientists. And scientists, I'll be the first scientist to say, are not always great at communicating about this. We think that we can come in and say, oh, that's not true. Here's the data. And oftentimes people don't respond to that. That is not addressing people's actual concerns. That is not helping to educate them on why that is wrong. And that's also not helping them understand that this is disinformation in a larger context. And I think that this is something that we all need to be pushing back on pretty regularly in terms of not just correcting things that are factually untrue, but also listening to people and hearing what their concerns are and understanding better why this misinformation is taking root and spreading within these communities. We shouldn't be shaming people for spreading misinformation because, oh, that's not true, that's fake news, whatever. We should be really listening to people's concerns and taking them seriously, whether they're factually true or not. And then we should respond to those equally seriously, taking those concerns to heart. I think that we could do well by listening to what those concerns actually are. And that's going to make big strides in the long run in terms of combating this misinformation and disinformation that's flying around. دکتر پریک، میخواهم تجارب و چشمدیدهایتان را در رابطه با نگرانی‌های مریضانی که پیش شما مراجعه می‌کنند و یا داوطلبانی که در آزمایشات انسانی واکسین‌ها شرکت می‌کنند بدانم و اینکه چگونه اطلاعات درست را به مردم برسانیم. All the time about what their concerns are about the vaccine and where the doors are through which you can transmit more accurate information. مریضانی که نزد من مراجعه می کنند نگرانی هایشان را نیز با خود می آورند. از جمله نگرانی هایشان چنانچه دکتر راسموسن نیز اشاره کرد تغییر DNA توسط واکسین و یا شایعات پخش شده بود که گویا واکسین ها عقیم می سازند که درست نیست. از نقطه نظر ایمونولوژیکی نیز نگرانی های وجود داشته است. گویا افرادی که واکسین دریافت می کنند دچار آلرژی خواهند شد که این امر بسیار نادر است. من فکر می کنم خبرنگاران می توانند در زمینه محو این اطلاعات ما را یاری رسانند و آنچه که از رسانه ها و خبرنگاران می خواهم این است در عناوین و تیترهای خود از دقت کار بگیرند و مانع از ایجاد ترس و پخش اطلاعات غلط شوند. همچنان از جامعه اطلاع رسانی می خواهم توجهشان بیشتر روی پخش واقعیت ها باشد تا پخش مسائل احساساتی و شور برانگیز. Spelling this misinformation, because I've seen it time and time again. There's so many headlines that are very scary, right? But then when you actually read the article, many times the content has nothing to do with the headline. But to the layperson, they may see the headline and say, oh my God, all of these allergic reactions are occurring. I can't take the vaccine. Something terrible will happen to me. But then if you actually look into it,
it's actually very, very rare. And many of what had been labeled as allergic reactions in these rollouts, when we looked deeper, only 10% actually met the criteria for an anaphylactic or an allergic reaction. So that obviously has been a big concern amongst the patients I treat, because every single person has some sort of allergy that I take care of. And when I sit down with them and I say, you know, actually in our trials, we included people just like you and they did fine. You know, there's millions of people with very, very severe allergies who have received this vaccine and had no problem. You know, that's reassuring. But then when they see the headline, I don't blame them, a sense of panic occurs. So I think this is really where we do need journalists' help. You know, the one-on-one conversations are so helpful, but, you know, there's only so many hours in the day. And, you know, between the three of us on this panel, we can't speak one-on-one to everybody to reassure every single person. So what I ask, at least of the media and the journalistic community, is have the headlines actually reflect what your expert is saying, because it's even happened to me that what I've actually said was completely taken out of context when it ended up in print. And that is concerning because you're missing the full picture. And given health disparities, as you mentioned, that's a huge problem all over the world, but especially in New York City, you know, so because we've had certain zip codes and certain areas of our city that have had almost 3 times the death rate from COVID-19, the complication rate from COVID-19, and much of it is all due to these disparities. So in this vaccine rollout, which has left much to be desired, I think, you know, nationally, but even within our local governments, you know, those disparities have to be addressed. There needs to be 24/7 access, the same way it's needed for testing, for isolation procedures, but for vaccines too, to have that rollout going around 24/7. And I couldn't agree more that, you know, we can't only focus on the US. We can't only focus on the big cities there, because, you know, the United Nations Foundation has a great line where they say an outbreak anywhere is an outbreak everywhere. You know, if we don't look out for our neighbors globally, there's no way we'll get this under control. We can't have that tunnel vision and only look to the US or only look to New York City to control such a contagious and virulent outbreak. But yeah, the disinformation and misinformation is everywhere. And majority of it is not true. And I think outside of the one-on-one conversations, which I think are the most effective in my personal experience, we really need the help of the journalists and the media community to help, you know, put proper attention on what the actual facts are versus the sensationalism. There were so many headlines about, you know, a handful of allergic reactions, but not about the millions of who with allergies that received the vaccine with no issue, or any of the, you know, coverage on women of childbearing age that were in the clinical trials. Actually, some of them are pregnant now. So it clearly does not cause infertility. I'm of childbearing age. I plan to hopefully start a family, yet I've had both of my doses. So, you know, these are the things that need to be amplified, and we ask for your help in that. و آخرین پرسش این که جامعه رسانه‌ای و خبرنگاران برای مبارزه با دیس‌انفودمی یا اطلاعات نادرست و شایعات چی می‌توانند کرد؟ از دکتر رسترپور میشنویم. And Dr. Hanna Restrepo, I'll start with you, because you as a member of as a native of the Global South, so many of our listeners today, both in this webinar and on YouTube, are residents of the Global South themselves, and many of them are journalists. So what would your lessons or your requests particularly be for the core of journalists in the Global South as they push information out to their communities over the next year? من چند پیام برای خبرنگاران دارم. وقتی کمیته یا هیئت استفاده از یک واکسین را سفارش می کند، همه جوانب آن را بررسی کرده سپس توصیه می کند. هر فردی که تصمیم می گیرد واکسین دریافت کند یا نکند نیز همین کار را بکند. محاسن و معایب واکسین را ارزیابی نماید، سپس تصمیم بگیرد. این تنها از طریق اطلاع رسانی درست صورت می گیرد و ما همه باید برای آن تلاش کنیم. آنچه که میخواهم اضافه کنم این است که ما با خبرنگاران و مسئولان اطلاع رسانی باید منابع اطلاعات را بررسی کنیم تا از صحت و درستی آن مطمئن شویم. ما در قبال این مسئول هستیم. پس پیام عمده من به همه این است که در برابر اطلاع رسانی مسئولانه عمل کنند. They look at the risk of the disease,
They look at the safety profile of the vaccine and the benefits, the protection that could be induced by the vaccination. So, and this is how vaccines get recommended after the thorough evaluation and review of the risks and the benefits. When I make a decision personally to receive or not a vaccine, I should do the same. I should evaluate what are the benefits and what are the risks for the vaccines, and assess as an individual if the benefits outweighs the risk for me as a person, for my family, for my community. And to achieve that, to ensure that each person can actually do that, then we should all work together to transmit information that is reliable, that is based on data, and that can be challenged and verified. And I think this is the main thing I will ask the journalists is when we come out with recommendations from WHO, everybody says, what is the data that WHO used to issue that recommendation? Show us the data. Which is the expert panel that issued that recommendation? Are they independent? When we issue warnings of misinformation to people, when journalists duplicate and transmit this, they don't ask these questions to the person who is issuing this. They don't ask them, what is the data that you have, that your claim is a valid claim? It's just your opinion, or what is the information? Can it be verified? Can it be used? So I think it is very important that as journalists, as communicators, we always check our sources. You always do when you are talking about politics. Why don't you do it when you talk about science? Why don't you do it when you are raising issues that make influence the decision of a person somewhere and known to you of not receiving a vaccine and maybe dying? You see, I think this is a question of responsibility. Therefore, my final comment for everybody, and I do a plea as a woman, as an epidemiologist, as a member of the WHO, is please be responsible with the information you transmit. Please verify your sources. Please be ensured that if we challenge you, you cannot just say that somebody told you in a chat group, but actually there is data, reliable evidence, and no conspiracy theories behind each of your statements. میخواهم پیام‌های سایر همکاران ما در پنل را نیز در این زمینه داشته باشم. نخست از دکتر پریک و سپس از دکتر راسموسن میشنویم. I'll go to you first because you, I think, have unique insight into sort of neighborhood networks of information and disinformation. What are your thoughts? پیام من آنچه است که قبلا توسط همکاران گفته شد. آنچه که میخواهم تاکید کنم این است که خبرنگاران در انتخاب عناوین گزارش‌هایشان از دقت کار بگیرند و با کارشناسان در این زمینه مشورت کنند تا پیام درست را به گونه درست برسانند. این برای خبرنگاران به ویژه در جوامعی توصیه می شود که سطح آگاهی مردم پایین تر است و تنها به خواندن هدلاین ها اکتفا می کنند. این یکی از مهمترین پیام هایی است که من برای همکاران ژورنالیست خود دارم. They may see a headline and assume one thing without fully understanding the context in it. So that would probably be the biggest point that I would make, that, you know, the whole piece, if you can work with the experts, I think you would get the message across much more effectively and accurately. دکتر راسموسن، شما بفرمایید. پیام من برای خبرنگارایی است که به دنبال منابع درست باشند و بیشتر از کارآگاهان نظر بخواهند، هرچند که دیدگاه ها متفاوت باشد. دکتر راسموسن، شما بفرمایید. پیام من برای خبرنگارایی است که به دنبال منابع درست باشند و بیشتر از کارآگاهان نظر بخواهند، هرچند که دیدگاه ها متفاوت باشد. What is going on with this epidemiological model? I'm going to say I have no idea because I'm not an epidemiologist. I'm a virologist. And responsible experts will actually do that. I have seen a lot of people quoted who have no expertise whatsoever in infectious diseases and epidemiology, talking about all kinds of things like treatments, vaccines, criticizing WHO policies. All of those things are really, really harmful. So if a journalist is going to cover a story like that,
something that has a major public health implications and that people are very, very interested in, I just implore them to fact check their sources and make sure that they're talking to people with the appropriate expertise to comment. It's fine to have differing opinions. It's fine to interview experts who disagree with each other, but just make sure they're qualified to actually do so. از همه اعضای پنل بابت وقت گذاشتن و شریک سازی دانستنی هایشان سپاسگزاری می کنم. مطمئنم همه خبرنگاران و مخاطبینی که با ما همراه بودن حظ برده اند و به اندوخته هایشان افزوده شده است. از همه متشکرم. تا دقایق بعد پنل سوم خود را روی چالش های لوجستیکی توزیع واکسین آغاز می کنیم. سلام مجدد از حضور همتان ممنون. من ملوری تنوری هستم از مرکز روزنامه نگاری نایت در آمریکای شمالی و جنوبی، دانشگاه تگزاس در آستین. امیدوارم دو پنل نخست برایتان مفید تمام شده باشد. قابل یادآوری می‌دانم که وبینار امروز به گونه زنده از طریق یوتیوب به زبان‌های انگلیسی، اسپانیوی، پرتغالی، فرانسوی و عربی پخش می‌شود. در صورت بروز مشکلات تکنیکی در زوم، سری بزنید به کانال یوتیوب و لینک های مربوطه را از صفحه پیام ها یا چت روم زوم دریابید. سومین و آخرین پنل ما تا دقایق بعد آغاز می شود. در این پنل چالش های لوجستیکی توزیع واکسین مورد بحث قرار می گیرند. از همکارم مرین مکنا مجری پنل می خواهم تا اعضای پنل را معرفی کند.
So we're now going to begin our third and final panel, where we will be examining the logistical challenges of vaccine distribution internationally, including socioeconomic challenges. And we've got a stellar lineup of experts with us today. So I would now like to turn the conversation over to our moderator, Marian McKenna, who will introduce these panelists. صبح همه بخیر. مرین مکنا هستم، خبرنگار و از اعضای ارشد مرکز مطالعات سلامت انسانی دانشگاه ایموری در ایالات متحده. در 30مین و آخرین پنل ما روی چالش‌های لوجستیکی توزیع واکسن کرونا بحث خواهیم کرد. اعضای پنل ما هر یک دکتر اسکات رادزن، استاد دانشگاه شهری نیویورک، کلیر هانا، رئیس اجرایی انجمن مدیران واکسیناسیون یا AIM، دکتر جاش میشود، معاون ریاست سیاست‌های سلامت جهانی بنیاد خانواده کایزر و کاترین اوبراین، رئیس بخش ایمنسازی واکسیناسیون و امور بیولوژیکی سازمان جهانی صحت است. سپاس از شما که در این بحث اشتراک نمودید. نخست لطف نموده خود را معرفی کنید و بگویید که در اوقات عادی مصروف چی می باشید و در رابطه با ویروس کرونا به خصوص در بخش توزیع و لوجستیک واکسین مکلفیت هایتان چی است؟ Regarding vaccine distribution and attitudes toward vaccination, and Catherine O'Brien of Johns Hopkins University and the World Health Organization. Thank you all so much for joining us. We really, really appreciate it, and I know our extended global audience does as well. So I'm going to begin by asking each of you to introduce yourselves, tell us what you do in normal times, if there are such things, what you've been doing with regard to the pandemic, and especially if you are working on anything now regarding vaccine distribution or logistics. And Scott, I'll start with you. ابراز سپاس دارم که در این بحث مهم مرا شریک ساختید. من اسکات رادزن هستم. در پانتون شهری صحت عامه نیویورک تدریس میکنم. 22 سال می شود که در ژورنال جهانی روابط بهداشتی کار میکنم. ما همین اکنون در یک گروپ به نام تلاش کار میکنیم که کالج جهانی است و در مورد واکسن جدید کرونا به مردم معلومات میدهیم. در این گروپ هایدی لارسن هم نیز با ما است که یک متخصص خوب در بخش اعتباردهی جهانی واکسن ها می باشد. ما در این گروپ تلاش داریم که جهان در مورد شبکه واکسن آگاهی پیدا کند و برای بیشتر شدن اعتبار جهانی واکسن به خصوص چالش‌های موجود در برابر واکسن کرونا را شناسایی کنیم. با تأسف ما به چشم سر دیدیم که 10 الی 20% نفوس دنیا از واکسن نمودن امتناع می‌ورزد و 40% دیگر هنوز هم در مورد واکسن شک دارند. با راه اندازی گفتگوها شرایط را مهیا کرده ایم که مردم در مورد واکسن آگاهی پیدا کنند و بدانند که واکسن چیست و چگونه کار میکند و زمینه سازی میکنیم که مردم برای واکسن نمودن آماده شوند. تلاش ما این است که چگونه باید به مردم قناعت بدهیم تا واکسن کردن را بپذیرند و خود را واکسن کنند. ما باید از همین اکنون در این مورد بر اساس شواهد اساسی برای مردم معلومات بدهیم. مارین، بازم تشکر که وقت داده تا در این بحث سهمی داشته باشم و در مورد فعالیت‌های خویش صحبت کنم. We've developed a term which is an aspiration of vaccine literacy, what people need to know about how vaccines work, how the system can be simplified for us to choose vaccines, and then finally, how we have the wherewithal to continue to build long-term acceptance and uptake. As vaccines have been around for 3 centuries, we now have to inform the people well enough with the right evidence base and science to get the vaccination. So, thank you, Marin. Today, I'm hoping to have an opportunity to talk, 1, about Convince, 2, I'm happy to talk about the journal, and then 3, there's a whole business partners to Convince that has a global workplace challenge that I think we all can aspire of working throughout all sectors of society. آقای اسکات، تشکر از شما. هم اکنون از آقای جاش میشنویم. در آغاز خود را معرفی کنید و بگویید که چی مصرفیت دارید. من جاش میشود هستم. اسوسییت دایرکتور پالیسی جهانی صحت در نهاد خانوادگی کایزر هستم. تشکر از شما و اشتراک کننده در بحث. ما میخوایم در مورد نهادی که در او کار میکنم معلومات بدم. این نهاد یک سازمان غیر سیاسی و غیر دولتی است که در ایالات متحده آمریکا
در موارد پالیسی های مهم صحی معلومات، تحلیل و ارقام ارائه میکنه. من در گروه جهانی صحت کار میکنم. یک اپیدمیولوژیست امراض میکروبی و دکتر هستم. در ایالات متحده آمریکا مسئولیت تحلیل پالیسی های صحی را به عهده دارم. ما تقسیم اوقات دولت تعقیب میکنیم، از اینکه در مورد واکسین کرونا تاکید بالای کدام مردم وجود دارد و رعایت مساوات نژادی در توزیع واکسین وجود دارد. ما در همین بخش مصروف هستیم. ما آرای عوام در مورد واکسین کرونا در امریکا را به دست آوردیم و پروژه را برای نظارت از واکسین کرونا آماده کردیم. در این پروژه در مورد واکسین کرونا که مردم چی نظر دارند معلومات تازه را شریک می سازیم. در اخیر باید بگویم که در مورد پالیسی های صحی مربوط، کایزر یک سازمان بیرونی خبری نظارت دارد که به شمول واکسین موضوعات مربوط به پالیسی های صحی را زیر پوشش خبری قرار میده. همچنان من در بخش جهانی صحت در پانتون جان هاپکینز تدریس میکنم. برای من جای مسرت است که در چنین بحث آنلاین هستم. It's editorially independent from the organization, but they provide media stories of all kinds on health policy issues, including on vaccines. So I should just say my other hat is as a professor, and I teach public health and global health at Johns Hopkins University as well. So it's a pleasure to be here and happy to talk more about vaccines for the rest of the session here. آقای میشود، تشکر از شما. اکنون رشته سخن را به خانم هانا واگذار میکنیم. خانم هانا، در آغاز خود را معرفی کنید. سلام، من کلیر هانان، مدیر مجتمع معافیت در ایالات متحده هستم. این یک انجمن خیریه بوده و من عضو آن هستم. این مجتمع در بخش‌های مختلف در کشور کار می‌کند. ما در اوقات عادی همه با هم روی این کار می‌کنیم که چگونه به شکل روزانه سطح معافیت کودکان را بلند ببریم. اکنون در مورد واکسین آنفولانزا و واکسین برای کودکان روی 3 کتاب مصروف بحث و تبادل نظر هستیم. من و تیم من در مکاتب پیرامون وضع نمودن شرایط تجربه های خویش را با همدیگر شریک میکنیم تا باشد این اطمینان به دست آید که مردم واکسین میکنند و از امراض مسئول میمانند. ما برای آغاز کردن واکسین ویروس کرونا پلان ساخته ایم. در حال اجرایی کردن آن هستیم. ما کمیته ساخته ایم تا در مورد چالش های موجود حرف بزنیم و تجربه ها و عملکردهای به دست آورده شده را با هم شریک کنیم. از شما و تمام ژورنالیستانی که در این مورد با ما حرف میزنند تشکر میکنم. باز هم سپاس که موقع این سخنرانی و سهمگیری را برای ما مساعد کردید. Our states to be able to work together. We provide a forum for them to talk through challenges, to share lessons learned, to share best practices. We keep them informed of what's going on, especially at this time when they can't stay on top of everything that's happening. So those are the kinds of things we do. And I actually did not have really any kind of interaction with the media before this year. And I have to say that I'm just so appreciative of the journalists that have worked with us and really listened and taken the time to get stories correct. And, I appreciate that. And I'm so glad to be here today. تشکر از خانم هانا. اکنون از خانم اوبراین میشنویم. خانم اوبراین، در آغاز خود را معرفی کنید و بگویید که شما در مورد ویروس کرونا و در قسمت واکسین آن چی اقدامات را کرده اید؟ سلام به همه، صبح بخیر. نام من کاترینا اوبرین است. رئیس بخش واکسین معافیت سازمان صحی جهان هستم. من از ژنوا به شما حرف میزنم و در این بحث اشتراک دارم. شما در مورد کرونا پرسیدین. نقش من در رابطه به این ویروس جهانی روشن است. به صورت مشخص نقش ما این است که پالیسی ها را در مورد چگونگی کارکردهای واکسین ها بسازیم. همچنان باید بگویم که ما مسئولیت توزیع مناسب و مساوی این واکسین را داریم. در این بخش سازمان صحی جهان با سازمان های واکسین سازی همکاری دارد. در مرکز کوواکس 191 کشور عضویت دارد که 90% نفوس جهان را تشکیل می دهد. به همین ترتیب ما در سازمان جهانی صحت مسئولیت نظارت بر مسئولیت واکسین را داریم و در مورد مسئولیت واکسین ها نرم ها و دستورنامه های را ارائه می کنیم. در عین
زمان ما در تمام کشورها و بخصوص در کشورهایی که به گونه کم یا متوسط عاید دارند مسئولیت ارائه و تطبیق واکسین را داریم. ما در این بخش یک جا با یونیسف همکاری جهانی داریم. در آخر باید بگوییم که ما ارقام به دست آمده و واکسین های تولید شده و پالیسی های آن را بررسی می کنیم. همچنان باید بگویم که ما در قسمت سپردن و تطبیق واکسین با تمام کشورها همکاری عملی می نماییم. Programs that they have for monitoring vaccines. We also have the program in WHO for either pre-qualifying vaccines or what we call emergency use listing of vaccines. This is the equivalent of a regulatory process. We are not regulators, but we support the regulatory process in all countries by reviewing, along with a national regulator, the evidence on efficacy, safety, and quality of manufacturing. And when WHO puts its brand on or its mark on a product as having achieved emergency use listing, it indicates that we've reviewed in detail all of the data on those three elements and can verify the quality and that it meets the highest international standards. We're also responsible for country readiness and rollout of vaccines, especially supporting low-income and low-middle-income countries, but frankly, all countries around the world. So we, along with UNICEF, have been coordinating the global partnership, which consists of hundreds of people who are working on the support to countries for readiness and rollout of the vaccines. And then finally on research prioritization and research support, as well as data monitoring of the doses of vaccine and the vaccine coverage, as well as the policies and the products that are being regulated and authorized for use in countries. So we cover the gamut from the very, very upstream side of support all the way to actual operational support to countries for training and the specific rollout of vaccines. از همه شما تشکر می کنم که در این بحث سهم گرفتید. در جریان این پنل ما پیرامون دو موضوع عمده حرف میزنیم. نخست در مورد چالش‌های موجود در برابر واکسین کرونا و دوم در مورد درک چگونگی چالش‌ها در برابر واکسین ها. در آغاز می خواهم در مورد توزیع واکسین ها حرف بزنیم. خانم کلیر هانا بحث را با شما آغاز می کنم. اداره شما در ایالات متحده آمریکا در مورد توزیع و آغاز واکسیناسیون چی می گوید؟ First to Claire Hannon, because while the rest of the world might think of the United States as a great political power and a place that is very affluent, in fact, our vaccine rollout has been quite challenged. And one reason for that is because of the unique political structure of the United States, in which it's the 50 state governments plus territories and districts that are each managing their own vaccination distribution. So Claire, could you talk for a few minutes about what you are hearing from your organization's members about what vaccination rollout looks like across the United States and what hiccups to distribution and receipt they have perceived? بزرگترین چالش در برابر آغاز واکسین در ایالات متحده آمریکا توزیع واکسین به کمک مالی دولت است. ما می‌خواهیم که این کار را به سکتور خصوصی واگذار کنیم تا واکسین را به مردم توزیع کند. برای حل این مسئله در این اواخر ما راهکارهای خوبی را در پیش گرفته ایم. برای این کار در هر ایالت هزاران توزیع کننده خصوصی ثبت نام کردند. ما به توزیع کنندگان واکسین آموزش خواهیم داد. به آنان راهنمایی خواهیم کرد که واکسین را به درستی توزیع کنند. اکنون تطبیق واکسین در چند مرحله انجام می گردد. در مرحله اول کارکنان مراکز صحی واکسین شدند و در مرحله دوم بیش از 65% کارکنان صحی واکسین خواهند شد. قابل یادآوری است که خصوصی کردن این پروسه مشکل بود و اکنون در این بخش تغییرات ملموسی به وجود آمده است. برای نگهداشت این واکسین ها در مراکز بزرگ صحی در تمامی ایالت ها مکان های مسئونه ساخته شدند. نبود ارزی واکسین هنوز هم یک مشکل بزرگ است. برای هر ایالت به اندازه ضرورت آن واکسین در نظر گرفته شده است. در این بخش پروسه شریک ساختن معلومات سرعت یافته است. مردم خواهند دانست که چه زمانی و چگونه واکسین دریافت خواهند کرد. هنوز هم مشکلات زیاد وجود دارد. ما امید داریم که در آینده این مشکلات خاتمه پیدا کند.
and long-term care facilities vaccinated, and moving out to phase 1B in most states have done this is over 65 or over 75, and also some essential workers. So that's what's going on now. I think we've learned that spreading the vaccine across a host of private providers, across mostly hospitals for phase 1A, while this is good for getting healthcare workers vaccinated where they work, it was not necessarily the most efficient thing. It's very difficult to prioritize that way. And many of these hospitals took the inventory, they viewed it as their inventory. They were staggering their employees. We didn't have efficiency. So as we've moved into phase 1B, a lot of adjustments have been made, and many states are setting up more large scale, centralized, high throughput clinics where they can really manage the inventory. They can vaccinate, they can schedule around the clock. We still have this very real challenge of not having supply to meet this phase 1B demand, such a large group. And so many states, are grappling with that. So that's where we are. I mean, I think that allocations, as they get more steady, communication hopefully will improve, that will trickle down. So people will understand better, when and how they will get the vaccine. But yeah, we have no shortage of challenges. I think we've done some things very well. Hopefully we'll get better as we move along. تشکر از معلوماتی که با ما شریک ساختید. دکتر اوبراین، دوباره به شما برمیگردیم. در کشورهای دیگر، به خصوص در کشورهای کم درآمد، در قسمت توزیع واکسین چه نگرانی‌هایی وجود دارد؟ About 2 miles from the Centers for Disease Control and Prevention, and their vaccine is being given to people of a certain age. I think it's at 265 in my state, but you could drive less than an hour away and not be able to get the vaccine unless you were 75 and older. And those kind of differences in distribution prioritization are happening all across the United States. It seems to me sort of a small version of what the rest of the world, the sort of decisions that are going to have to be made. So Dr. O'Brien, let me turn to you. What do the distribution challenges look like from your perspective for the rest of the world, particularly for the global south, low and middle income countries? How's prioritization going to work? How's supply going to work? What are the things you're most concerned about? چالش نخست عرضه واکسین است. مرکز کوواکس روی همین اصل ایجاد شده است. 20% نفوس دنیا را زیر پوشش واکسین کرونا در آورده. با وجود آن که ما توقعات زیاد داشتیم و می دیدیم که واکسین های تولید شده به شکل روزانه زیر آزمایش بودند که خوشبختانه قسمت از آن نتایج مثبت در پی داشته. ما هر روز شاهد تولید جدید هستیم که خبر خوش برای تمام دنیا است. ما در قسمت توزیع مناسب و مساوی شاهد بودیم که کشورهای زیاد تعامل دو طرفه داشتند. ما دیدیم که در اکثر کشورها توزیع واکسین ناعادلانه بوده. مرکز کوواکس در مراکز صحی و 190 کشور عضو به توزیع واکسین را آغاز خواهد کرد. در این مورد ما از تمام کشورها خواسته ایم به هر دوز واکسینی که در اختیار دارند به این مرکز بدهند تا باشد که از این طریق به شکل مناسب و مساوی به کشورهای دیگر که ضرورت دارند توزیع گردند. مشکل دیگر در راهکارهای عرضه است. کشورها باید برای نگهداری واکسین یخچال‌های کلان و وسیع داشته باشند که ظرفیت چندین میلیون دوز واکسین را داشته باشند. گوشه دیگر این مشکل این است که در قدم نخست برای کدام افراد و در کجا واکسین تطبیق شود. ما برای این کار پلان ساخته ایم، اما فکر میکنیم که شاید این امر در ایالات متحده امریکا چالش باشد که برای افراد چند ساله واکسین تطبیق شود. چگونه مشخص شود و چگونه بفهمیم که این افراد واجد شرایط واکسین می باشد؟ آنان چگونه مراجعه کنند و به کدام مراکز صحی بروند؟ این همه از مشکلات اند که ما یادآوری کرده ایم. البته مشکلات زیادی وجود دارد، اما این از جمله مشکلات بزرگ و عام بودند. We do have a large number of high-income countries that committed to a large number of doses of vaccine. In fact, more doses of vaccine than there are people in their country. So we're really encouraging countries that are in that situation to now share their doses in real time with the COVAX facility so that those can be redistributed
in a fair way to countries that are only procuring their vaccines through the COVAX facility. So that's one issue that we're seeing is, is the world really walking the walk and not just talking the talk on equitable, fair allocation. And the reason that's so important is that we are not getting out of this pandemic one country at a time. And we've seen that's not just a sort of moral question or ethics question. It's really about the epidemiology. It's about the science, and it's also about the economics. And we know that that's true. The variants are moving around the world as we have variants that are potentially going to be less effective. The vaccines may be less effective against those variants. All of these things, we are in an interconnected world, and we're not going to beat this thing if we are going at it one country at a time. From an actual so that's from a distribution perspective. From an in-country deployment perspective, I think some of the big issues that we're seeing, having, again, we're working very carefully and closely with a large number of countries. The areas that countries are struggling with are, first of all, on the cold chain and the supply channels of vaccine. If we're trying to take billions of doses of vaccine on top of the immunization program that we already have, regardless of whether you need special freezers for ultra cold chain, for example, for the Pfizer vaccine, or if you just need a regular freezer, it still means that cold chain needs to expand to some degree at least. So that's one area that countries are struggling with. And a second area that they're struggling with is identifying who will be the priority populations, and not just in theory who they'll be, but actually figuring out where those people are. And so that really special planning that has to take place. And I think we've heard even in the US, this has been a challenge of, what is the cutoff of age? How do you find those people? How do they know that they're eligible? How do they actually make an appointment, or where is the clinic taking place? So these really micro planning logistics of having enough places and having enough healthcare workers that can actually give the vaccines in the scale and speed that we're really intending to. So those are some of the challenges, and I'm sure there are plenty others, but those are some of the ones I would highlight. تشکر از معلومات شما. قبل از این که به مشکلات لوجستیکی واکسین برگردیم، میخواهم از آقای اسکات بپرسم که در قسمت آگاهی دهی و شریک ساختن معلومات به مردم چی نگرانی های وجود دارد؟ These messages of prioritization and vaccine nationalism and potential self-dealing. So I'm going to ask both Scott and Josh to talk about the data that they have been seeing. Scott, I think I'll start with you. What do you think some of the challenges are in this very this incredibly complex environment of communicating around communicating trust in vaccines and trust in this process of rolling the vaccines out? Sure. به نظر من این یک مشکل بزرگ است و از همین سبب در مورد آن فکر میکنیم که چگونه این موضوع را با مردم شریک بسازیم تا آنان باور کنند که این یک حقیقت است. آگاهی دهی به مردم و چگونگی آن یک مشکل کلان است و در این زمینه نقش خبرنگاران خیلی مؤثر است تا به مردم از ماسک زدن، رعایت فاصله اجتماعی و سایر راهنمایی‌های صحی اطلاع رسانی کنند. ما بر محلات کاری، کارکنان و مریضان تمرکز میکنیم و اولویت میدهیم و روی این موضوع کار میکنیم که مردم چگونه از منابع و مراکز صحی معلومات اخذ کنند و سطح آگاهیشان را بلند ببرند. مردم را به واکسین کردن تشویق میکنیم و بخش‌های تطبیق واکسین را بیشتر وسعت میدهیم. به نظر من این کار بسیار مهم است. همچنان ما باید به زبان ساده برای مردم، مکاتب، خانواده‌ها و پدران و مادران معلومات ارائه کنیم. شریک ساختن معلومات با مردم باید بر اساس یک مفاهمه جدید استوار باشد. Is the wherewithal of different entities that are part of the so-called health polity. All of us, from getting the vaccine from the vial to the patient, that I think is the big challenge, and the wherewithal that Kate just mentioned so well, that we need to do this in an equitable and fair way. So whilst we know what the issue is in terms of getting a vaccine to people and getting them to take the vaccine,
the challenge I see, and particularly, I thank you again for this opportunity with journalists. The journalists and the media are probably the most important vector, if I can use a scientific term, to get the information to people to make the appropriate decision, whether it's to wear a mask, whether it's for social distancing, whether it's to have prudent policy, both policy at schools, at communities, all the way up to big public policy and the big global policy that Kate's speaking about. So that's really what we've been focusing on. The other part I'll mention which I think is a component that is often forgotten is who we are connected to individually. Are we connected in our community? Are we connected in a faith-based group? Or most of us actually have a workplace. So we've begun to focus on the workplace and the employer, and that's why Business Partners to Convince has come forward with some key core principles that are based in trust, transparency, truth, and listening to people's needs, understanding the sentiment that they might have toward health in general, or knowledge they might have toward health or vaccines in general, how they can get the information from the local sources, but that are based in fact, so public health guidance, how we can promote the vaccine literacy, how we can encourage the uptake, advocate for the accessible part. And I think that's a big key that Kate was saying. And even as we heard earlier, the letters that we give, the letters, the variants, the terminology we use, we can confuse people. So we have to make it equitable both in information and in resources. And then finally, this engagement that includes schools, includes parents, it includes public health leaders at all levels. So I'm hopeful that while we're continue to have data, and the KFF, I know Josh is going to speak about that. Molly and Brody did a great presentation yesterday that we saw, the National Foundation for Infectious Disease and other groups that continue to talk about these issues. Data continues to point to the same problem at hand, and it's up to all of us to have creative, innovative communication that is not just the message, but is also the dosage. We need to have the message over and over again that is based in science and fact. And frankly, I'm concerned, even when we talk about the vaccine, and Kate well said there's potentially 5 vaccines that are by competent authorities approved. There will be more, and these are not mix and match. And we have to be really careful about even how we communicate on those issues too. So we'll come back to it, but I hope that answers the question, and presages Josh's great work that KFF continues to do on surveying the American population. آقای جوش، آیا در مورد تطبیق واکسین به مردم و توزیع و لوجستیک آن معلومات در اختیار دارید؟ During this whole past year about all kinds of aspects of the pandemic, is there data that you can share with us about attitudes toward vaccination or attitudes toward the distribution and logistics, the gaps regarding vaccine? به صورت عموم در ایالات متحده و تمام دنیا عمده‌ترین موضوع نزد همه تولید واکسین و کمبود ارزی او است. در بخش تقاضایی که وجود داشته تکمیل نشده. در اوایل هنگامی که این واکسین آغاز شد، همه مردم علاقمند بودن و تلاش داشتن که واکسین کنند، اما اکنون تنها 33% مردم به واکسین علاقه نداره و تنها در صورت نیاز به واکسین دلخوش میکنن. این یک تفاوت بسیار بزرگ و در برابر معافیت یک خطر بزرگ است. همچنان باید بگویم که اقلیت‌های مذهبی نظریات متفاوت دارند و فکر میکنن که واکسین چیز جدید است و از قبل تثبیت نشده. در مورد مسئولیت و عوارض جانبی او هم هنوز شک دارند. به همین گونه توزیع عادلانه واکسین در ایالات متحده آمریکا یک نگرانی است. بیشتر اقلیت‌های نژادی به خصوص سیاه‌پوستان به این دسترسی ندارند. این موردی است که به تلاش‌های دوامدار و پیگیر نیاز داره. من آرزو دارم که این تلاش‌ها پیگیری شود و نگرانی‌های موجود در زمینه از بین برده شود. Overall, 33% of the U.S. population still says that they will definitely not get the vaccine, or they will only do so if they are required to do for their work or for school. So that's a fairly large, proportion of the U.S. population if
that's true, we are dangerously close to that herd immunity level if we're unable to vaccinate 33% of the population. That it makes the public health effort that much more complicated. But I also think it's worth sort of understanding more beyond just the surface level. And so we looked at different population groups, so subgroups within the US population. Racial and ethnic minorities have different views of the vaccine than the white population. There's more hesitancy in general in these minority populations, and there are specific concerns that these vaccines, being new, being unproven before, that they are concerned about the safety of these vaccines, about side effects. And so those are the kinds of concerns within subgroups that it would be helpful to know more about within the local context of everyone who's out there in the seminar, in order to be able to address and create and craft those messages and communication efforts to address those things. So the other thing I wanted to say was that, the early indications are that in the US, one thing we had been concerned about is that there would be inequitable distribution of the vaccine. And at least from the limited data that we have in the early vaccine rollout, there's some red flags there in terms of access for racial and ethnic minorities, say, to vaccines. So when you compare the percent of, say, the Black population in many states to the percent of the burden of disease carried by the Black population in those states, there's quite a discrepancy there. So it requires active efforts that so far haven't been mounted to a great extent in the United States, but I hope and expect there to be more efforts to try and connect with different population groups and address their concerns along the lines that Scott and others were talking about. تشکر از پاسخ خوب شما. پرسش از تو یکی از بیننده های این پروگرام آنلاین این گونه مطرح شده که در مورد مردم سیار و کوچی ها است که در مناطق دوردست زندگی می کنند و فقیرند. چگونه به این مردم به طور مساویانه واکسین رسانیده خواهد شد و چگونه در مورد موضوعات ضروری با آنان معلومات داده می شود؟ در نخست در مورد توزیع و لوجستیک واکسین از خانم کاترین می پرسم. Border of the United States, where people may live in Mexico and cross into the United States for work, or whether they are actually migrant populations, such as in sub-Saharan Africa moving north. How do we reach populations such as those with vaccine in an equitable manner? And also how, if people are not, if they are, if not exactly stateless, then on the move in some manner, how do we create data networks that communicate to them about what the most important things are that they need to know? And I think I'll go to Kate first with this question of how is our logistics and distribution going to be managed for more mobile populations? ما از دهه‌ها وظیفه واکسین کردن به افراد کوچی را به عهده داریم. ما تجربه واکسین کردن افراد کشورهای کم عاید و متوسط را داریم. در دهه‌های گذشته ما 100 بار در کشورهای یاد شده با این گونه افراد واکسین کرده ایم و تجربه کافی در این بخش داریم. برای ما مهمتر از همه این است که تا سران این مجامع را شناسایی و یکجا با آنان کار کنیم که آنان به چی و چی وقت نیاز دارند. هیچ جامعه و کشوری به تنهایی این کار را کردن نمیتواند. در این قسمت همکاری سازمان‌های اجتماعی حتمی است، چون آنان میتواند که این واکسین را به شکل درست آن ارائه کنند. Vaccine introductions in the past couple of decades in low income and low middle income countries, and so there's really a deep experience of this. The way that mobile populations that are marginalized, certainly in fragile, vulnerable conflict settings, these communities that are the least taken care of, the most vulnerable communities, what is so essential in assuring that we can get the services that they most need, and they are the most left out often for services, is to identify the leaders that are in those communities and to work
really hand in glove with them for what it is they need, when they need it, and what comes along with it. When we come with interventions that are single interventions, it's not the most effective way of instilling the confidence. And so really coming with interventions that matter to the community, and they may include the vaccines that we are feeling are a priority, but they often have other priorities as well. And so when we bundle, when we integrate, when we come with something that those communities really want, that's when it's most effective. The second thing to say is that no one government, no one agency can do this alone. This is very much about the partnership of local community service organizations, local organizations that have the trust of the community, and of assuring that we have every partner, every community organization, every NGO that has the ability to deliver something that's helpful and putting their oar in the water and sort of being in the boat and rowing in the same direction. So it's really about partnership, it's about integration, and it's about local leadership and local planning. Those would be the three things that I would sort of focus on. برای باشنده های مناطق دوردست ایالات متحده که ثبت شدند و به معلومات دسترسی ندارند، آگاهی دهی یک چالش بزرگ است. برای حل این مشکل خاص اقدامات هم روی دست دارید؟ That the industrialized West could really learn from, that this is not at all a question of information or vaccine flowing in just one way. Claire, I want to ask you this question of mobile or marginalized or difficult to reach populations. This is an important concern in the United States for people who are undocumented, for people who are unhoused, for people who may not be participating in sort of standard networks of information distribution. Do you have any thoughts from your members about approaching these particular challenges? در این قسمت تجربه کافی داریم. مستقیما به این مجامع سر میزنیم و بهتر همین که این واکسین رایگان است و هر کسی میتواند واکسین کند. اما نگرانی بزرگ به دست آوردن رضایت و باور مردم و در کنار آن کمبود ارزی واکسین است. دولت و سیاسیون در این قسمت با هم کار میکنند که چگونه واکسین به گونه عادلانه به همه برسد. برای مناطق دوردست از سوی دولت و صحت عامه منابع ویژه مشخص شده‌اند و ما آرزو داریم که ارزی واکسین بیشتر و به تمام مردم برسد. Communities that are actually giving testimony to the vaccine and value to the vaccine. And so, I mean, the good news with the vaccine is that it is free. It is, there are no strings attached to who can get it. There are no residency strings. There are no citizenship strings. But at the same time, it's going to be quite challenging to convince people of that and to have that trust built. And also right now, where we are, the limited supply is really pressuring the governors, and we see politics getting involved in where the vaccine is going or who it's accessible to. And so this rush to be efficient and to look good that we're getting vaccine into arms, we can't allow that to lose sight of equity. So, I think it's making the vaccine accessible, it's getting it to these communities, and it's also, building the trust and the engagement and listening in these communities now. Some of that is going on. Some resources have been devoted to that recently with states and public health, and there's a number of resources being provided into community organizations for this. But hopefully the supply will reach a point where we can focus more on that and not just on this efficiency and trying to get a percentage of doses into arms within a certain amount of time, because that really takes away from these efforts to ensure equity. So I hope things will we'll really be able to focus on that and use these resources with communities to build that trust. تشکر. میخواهم دوباره با آقای جوش برگردم تا در مورد توزیع واکسین و مشکل اطلاع رسانی نادرست و حل آن حرف بزنند. People who have been covering this, and certainly everyone who's on our live stream right now, which is the problem of combating mis and disinformation.
And as the vaccine rolls out irregularly across the globe, rumor is getting in front of it. And so I would really like to hear if you have any particular wisdom about what our largely journalist audience should be doing as they tackle this problem of mis and disinformation, specifically with regard to vaccine distribution. Josh, can you start us off? ما میخوایم بگویم که مردم هم باید بدانند که در مورد پیام‌های نشر شده واکسین از دقت کار بگیرن و دولت باید در قسمت مبارزه با پخش معلومات نادرست گام‌های جدی برداره. ایالات متحده در گذشته در قسمت شریک ساختن معلومات در مورد واکسین مشکلاتی داشت، اما امروز مشکلات حل شده و تا حد زیادی در برابر او مبارزه صورت گرفته. در این مورد معلومات بیشتر را آقای اسکات با شما شریک خواهند کرد. Points that the public needs to know about this vaccine, and are there authoritative voices that, you know, in the US at the federal, at the state, at the local level that are mirroring those messages and are the communication channels to get that message to the people who need to hear it out there. There's a whole another question about sort of the online and social media aspect to misinformation and disinformation that requires perhaps some more active measures, whether it's on the part of the government or other organizations to actively combat the efforts to frame the vaccine in certain ways that aren't based in reality, or to have some kind of ulterior motive about the vaccines that you need to actively combat. So there's multiple arms here. And speaking from the US perspective, I think the communications piece around the vaccine and has suffered in the past year, but I think we're trying to right that and with more active efforts on the federal government. And now that we're expanding eligibility to more and more of the population, it becomes even more important to have those messages to combat the misinformation and disinformation that's out there. So I'll stop there and let Scott take over and others. آقای اسکات، ما در چند روز گذشته از سوی شماری از کشورها در مورد واکسین شاهد معلومات نادرست بودیم. برای حل این مشکل نیاز به مبارزه جهانی است. به نظر شما مبارزه با معلومات نادرست چگونه مشکل است؟ More attractive in the global marketplace than others. So this is not obviously just well-intentioned people bringing what they've heard to their local networks. This is internationally organized, and it seems it would require some sort of internationally organized effort to combat. So what are your thoughts about how to make the combating of mis and disinformation as big as the problem itself? تا حد زیادی در این زمینه واقعا نگرانی‌های وجود دارد. بعضی از مردم به این معلومات باور می‌کنند و شماری هم مخالف این ادعاها هستند. این نگرانی‌ها باید از بین برود. ما از اراکین دولتی خواسته داریم و آن این که برای خبرهای ویروس کرونا اداره ایجاد کنند. این یک ضرورت است تا معلومات را به شکل درست و دقیق ارائه کند. ما بر اساس شواهد معلومات در اختیار داریم. با موجودیت این معلومات می‌توانیم جلو معلومات نادرست را بگیریم. همچنان ما می توانیم که رسانه‌ها و خبرنگاران را تشویق کنیم تا در مورد ویروس کرونا سطح آگاهی مردم را بلند ببرند. به نظر من برای این کار به مشارکت عامه و خصوصی نیاز است و باید معیارها و قوانین وضع گردند. این کار ساده و آسان است. That doesn't mean they have to have equal column inches in the old days or whatever it might be in terms of number of characters. So we've been calling for the need for an authoritative source. And last year in March, we wrote a piece for the National Academies of Medicine in the United States that we needed a COVID-19 news bureau. This was just early on. Now I think we need a COVID-19 vaccine information bureau that's not just sponsored by a pharmaceutical company or a competent authority as a regulator, but a group that would be able to put this understandable and digestible in ways that we could combat the misinformation with the facts that are out there and the evidence that has got these vaccines approved. But I'll even go one step further, that now that you mentioned, Marin, an international idea. Why don't we come up with a code of health communication or some sort of standards of practice for how we cover COVID vaccination or even COVID in generally? So we have evidence-based information, we challenge the misinformation,
And we also encourage the media intermediaries to promote vaccine literacy. We can do this, first of all, whether it's Facebook and some of these other groups. Yes, they take down some stuff, but they still have these, I call these gated cyber communities of anti-vaxxers and others that are talking amongst themselves, oftentimes promulgating the misinformation that you've highlighted earlier. So I think we need to have a much better public-private partnership that could bring the standards up, that groups could follow, and that journalists and others, as you've been doing so well here today, will ethically advance. It's not going to be easy. Standards and codes are usually, self-driven in professional bodies, but why don't we do that now? There's no time that's more important to have ethics in health communication, particularly around COVID. هرچند که ما به پایان این بحث نزدیک شده ایم، به هر کدام شما 1 یا 2 دقیقه وقت داده می شود که برای ژورنالیستان این بحث آنلاین بگویید که به نظر شما در برابر لوجستیک و توزیع واکسن کرونا چالش بزرگ چیست و ژورنالیستان باید در ماه‌های آینده درباره چی چیز معلومات داشته باشند و چگونه معلومات را زیر پوشش قرار دهند. What your top concerns are with regard to your particular piece of this challenge of distribution and logistics that we've been talking about, and what you think journalists going forward in the next months should be most alert to. What's most important to you to see them cover as we all tackle this global challenge together. And Kate, I'll start with you. به نظر من ما باید روی مورد تمرکز نماییم و بدانیم که چی چیز مفید و چی مفید نیست. تمام طرفها باید این اطمینان را به دست آورند که تمام کشورها به گونه مساوی و یکسان به واکسین دسترسی دارند و این را باید بفهمیم که کی چی میکنند، برخورد آنان چگونه است و از نظر ساینسی، اقتصادی و اپیدمیولوژیکی معلومات درست و دقیق کدام است. من از تمام مردم، کشورها، تولید کنندگان واکسین، تمویل کنندگان مالی، بانک ها و اشخاص مربوط می خواهم که به این گونه مشکلات توجه کنند و برای حل آن داخل اقدام شوند. And funders and banks and they're all the entities involved here. And if we need to act as one, then I think we need to address what those behaviors are. تشکر میکنم. آقای جوش، به نظر شما سال آینده در این بخش چالش های بزرگ چی خواهد بود و به نظر شما ژورنالیستان تا چی حد باید به این مشکلات توجه کنند؟ به نظر من موضوع عرضه واکسین یک مشکل بزرگ خواهد بود. اگر عرضه کم شود، این پرسش ها به میان میاد که کشورها، دولتها و به خصوص ادارات محلی چگونه خواهد دانستند که به استفاده نمودن این واکسین ها حق اولویت بدن. به نظر من در این قسمت در پالیسی سازی ها باید دقت شود و در این مورد که چی کسی حق اولویت داره و چگونه برش اولویت داده شود باید توجه جدی صورت بگیره و به گونه مساوی به نگرانی ها در توزیع واکسین پاسخ داده شود. Making sure that the policy is well thought out, that there is, some effort to really operationalize what can be a piece of paper outlining what they think the priority groups are. Making it happen in reality is a lot more complicated than just saying what it's going to be. And so paying close attention to how your particular government, who's in charge of deciding prioritization, what they're deciding, how they're doing it, is going to be a really big part of this story. Are they effectively able to balance this question of getting the vaccine that they have out quickly with addressing the equity concerns that we're also concerned about? So I'll stop there. اگر به توزیع و لوجستیک واکسین ها در سال آینده تمرکز کنید، در این قسمت چه نگرانی ها و ناامیدی های وجود دارد که ژورنالیستان باید در مورد آن آگاهی داشته باشند و آن را پوشش خبری بدهند؟ Frustrations are you seeing, and what are the things that you would like journalists to be most alert to as they cover this situation?
تشکر. به نظر من باید توجه ژرف به این نکته داشته باشیم که در ایالات متحده امریکا دولت در کدام قسمت ها عملکرد خوب نموده و مردم باید تشویق شوند که هر چه زودتر واکسین کنند و در این مورد با آنان معلومات شریک شود. ما برای این کار سیستمی داریم که برای کی، چگونه و چه وقت واکسین کنیم. برای عوام اطلاع رسانی و آگاهی دهی کمی مشکل است. در این قسمت شماری از ایالت‌ها در مقایسه با ایالت‌های دیگر خوبند. همین گونه باید برای مردم در مورد امور جاری و عملکردهای آینده تصویر ارائه کرد. هرچه زودتر واکسین کردن و در مورد آن برای مردم معلومات دادن و به دست آوردن اعتماد مردم بر سیستم راه خوبی است. You know, that they will get the vaccine when it's their turn, you know, that type of thing. And I think some states are doing that in a better way than others. But I think it's critical that the communication and the messaging and the information that we give to the public presents a picture of what's happening, but also reassurance that, you know, what's happening today at this second is really not the whole big picture. So, you know, I guess I mean that getting the vaccine into arms as quickly as possible isn't the solution for the long term. We really need to look at equity. We need to look at making sure people understand the communication, the value of the vaccine, the trust in the system. And we are on a route to get vaccine to every person that wants it. So if you don't get it today, there's tomorrow, there's next week. And focusing on some of the bigger picture messaging, the trust, the value of the vaccine, and not just on whatever the event is of the day. تشکر از شما آقای اسکات. به عنوان آخرین نظر دهنده میخوایم از شما بپرسم که در این قسمت چالش های بزرگ کدام است و در مورد آن به خبرنگاران چی گفتنی دارید؟ Journalists to be most alert to as they cover these challenges. تشکر خانم مرین. من با کار مشترک دولت و سازمان‌های دیگر باور دارم. به نظر من نگرانی بزرگ در توزیع واکسین عدم رعایت مساوات است. برای به دست آوردن واکسین باید به مردم آموزش داده شود. خبرنگاران باید حقایق جامعه را انعکاس بدهند. به باور من این کار برای خبرنگاران یک مسئولیت سنگین اخلاقی است که آنان باید انجام دهند. در شماری از مناطق عرضه واکسین بیشتر و در شماری هم کمتر است که این خود یک چالش است. چالش دیگر تحریف اذهان عامه است. هر کسی باید از منابع معتبر و دقیق معلومات دریافت کند. Than people who are discovering vaccines and getting through regulatory processes. Similarly, all of us that are looking at this pandemic might be looking at the elephant differently. It's up to the journalist, and it's a great burden, if I can say that positively, an ethical burden to try to paint the picture that's appropriate of the reality of society. So I think this will be an iterative process. Right now, we have a lower supply of vaccine than the demand. At some point, we're going to have more vaccines, and then we're going to have to address the people that are hesitant and are not willing to get to a vaccine. Getting to 50% of the world's population is going to be much easier than getting from 50 to 80%, which is the herd immunity that will be necessary. The first part of the challenge is getting the supply and getting it appropriately there. The next part of the challenge are the hearts and minds of individuals. We need to think of this in the long run, and I would hope that everybody is getting the right sources that they can go back to that are trustworthy and continue to build upon the sources with other multiple sectors of society. What makes me worry at night is if I see the same people, sometimes with the same blinders on, if I could say, or not seeing the whole picture, we're going to be in a position that we don't want to be in. We need equity, we need access, and it's very different what might happen where our school is based in Harlem in New York City than it's going to be in other parts of the world. But nonetheless, the whole ethical component of what we need to do and get truth and transparency and trust out there is incumbent upon all of us. So I hope that I put some ideas out there. I'll give the final plug to the Journal of Health Communication that we have next month, because we actually have about 20 different perspectives on how to address this, from trust in sources to developing messages to other policy and other ideas. I'll put that in the chat and it'll be open source and available for others to see. So thank you very much.
آقای اسکات سپاس. از تمام تیم اشتراک کننده در بحث نیز ابراز سپاس میکنم که به ما وقت دادن و نظریاتشان را در زوم و یوتیوب چینل به گونه آنلاین با اشتراک کننده ها شریک ساختند. موضوعات عمده این بحث دسترسی به واکسین، مساوات در توزیع و تطبیق واکسین، شفافیت، احترام به فرهنگ و همچنان خواهش از خبرنگاران بود تا برای به دست آوردن معلومات منابع دقیق را انتخاب کنند. تشکر از همه شما. در صورت تمایل می توانید در یکی از برنامه‌های گسترده آنلاین یا موک که توسط مرکز خبرنگاری نایت در آمریکای شمالی و جنوبی و با همکاری یونسکو و سازمان صحی جهان در ماه مارچ راه اندازی می شود اشتراک نمایید. به پایان آخرین پنل امروزی رسیدیم. از همکارم ملوری تنوری می خواهم برنامه را به اختتام ببخشد. از همراهی همه شما تشکر. مسئول بمانید. عالی بود. تشکر مرین. وبینار امروز به نهایت آموزنده بود و امیدوارم برای بینندگانی که از سراسر دنیا این وبینار را تعقیب کردند نیز مفید تمام شده باشد. از همکارم مرین مکینا، اشتراک کنندگان پنل و همکاران ما در پشت صحنه و شرکای ما سپاسگزارم. وبینار امروز توسط مرکز خبرنگاری نایت با همکاری سازمان آموزشی، علمی و فرهنگی ملل متحد یا یونسکو و سازمان جهانی صحت WHO و با حمایت مالی اتحادیه اروپا برگزار شد. در ماه مارچ یک دوره آموزشی گسترده را به گونه آنلاین آغاز می‌کنیم که مشخصاً روی پوشش دهی واکسن کووید 19 متمرکز است. روند ثبت نام در ماه فبروری آغاز می شود. جزئیات بیشتر آن در وبسایت journalismcourses.org بیابید. برای معلومات بیشتر با ما همراه باشید. مسئول بمانید. We are going to be having a MOOC that will focus on helping journalists cover the vaccines. So we do hope that you will stay tuned for more information about that. Registration will be opening up next month in February, and more details will be on journalismcourses.org. So we will keep you posted on that. So on behalf of the Knight Center, I am grateful to all the journalists and the media practitioners who joined us here today. Keep up the good work, stay safe, and take care.